بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگویم که امروز هم در خدمت شما قرار داریم و چنانه که همیشه قبل از آغاز برنامه یک حمد و سپاس خدا را میگوییم و به الله شکری به پایان میفرستیم و الله را با این نعمتی که ما و شما را سالم و غانم نگاه داشته است و در مقابل این اهریمن و قاتل و جلاد و ظالم رحمانوف ایستادگی و تمام جنایات و ظلم و عملهای خبیث و بد او را برای ملت و مردم بازگو می نماییم. برای این است ما شکر میگوییم که خوب از دست این رژیم ظالم هر یک شهروند تاجیکستان چه در خارج و چه در داخل یعنی مصیبت و دارای بدبختی های زیاد از دست این کشیده اند و همیشه ما قرار داریم و می توانیم طول این البته این برنامه کوتاه‌تر از برنامه های دیگر است. خوب در آینده خواهد فهمید و با این خاطر ما شما ملت و مردم عزیزم قرار دارم و می توانیم همه آن ناگفته هایی که افراد دیگر شبکه های دیگر این از رحمانوف براشان عمر طولانی و بیشتر عنایت میکند. هر وقت گفتم شکر میکنم خدا را که در خدمت شما قرار دارم، یعنی این خطاب به همون بزدل های ملت است، به همون ترسوها، به همون هایی که میترسند و میگه ما باید که زندگی به خوبتر کنم، در حالی که زندگیش از زندگی یک مبارزه که در مقابل رحمانوف مبارزه میبره خارتر و حقیرتر و ذلیلتر زندگانی دارد. انا همین کلمه است که تو این 274 برنامه یعنی که 374 برنامه بفهمید که در مقابل رحمانوف مردانه مبارزه میبرم و الحمدلله که سالم و غانم در خدمت این ملت و مردم باز هم قرار دارم، که این دلالت بران میکند که خدا را شکر گزارم به همه آن چیزی که ما در خدمت ملت و مردم هستیم. اما همه آن چیزی که لا یصیبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا فعلى الله فلیتوکل المؤمنون، این آیت قرآنی است که الله میگوید برای ما پس توکل کردن به الله مهمترین چیزی است که یک انسانی متوکل حق توکلی توکل کننده امکان ندارد که متوکل و توکل کننده حقیقی را الله ترسو همیشه فکر میکنند که آرامی و سکوت در مقابل رحمانوف یا خاموشی نیست و من هرگز به این ذلت و خواری باور و به این ذلت و خواری تن نمیدهم و خود را حقیر و تحقیر شده نخواهم شمرد. خوب بیننده عزیز و گرامی، چنانه که عنوان برنامه را گذاشتیم که همه شما از عنوان برنامه ما شاهدی دارید که یعنی برنامه ما امروز در قضیه بانک های عائله اگر دقت داده باشید یعنی در پاکت و سانکسیون 19 امریکا و اروپا که واقعا آغاز این کار در دست اروپا بود، دیدیم که چگونه چیکار کرد. یعنی سانکسیون در مقابل روسیه اتخاذ نموده اتحاد اروپا و امریکا نیز همچنین با هم در قضیه بانک هایی که ارتباط با دولت روسیه دارند و به خاطر گریختن از تحریم ها او را به شکل حمایت میکنند، آنها زیر تحریم ها قرار گرفتند. اگرچند دولت قزاقستان به شکل های زیاد و بهتر با دولت روسیه همکاری دارد، اگرچند مثلا قرقیزستان به همین بیشکک که از خطای آورده می شود به آنجا فروخته می شود، البته از خطای از چین مستقیما به روسیه هم ارسال مال و کالا هست، ولی باز هم با راه ها و شکل های گوناگون دیگر این قضیه را یعنی برعلا دیده می شود. اما دیدیم که تاجیکستان یک کشوری که واقعا در نهایتی یعنی آسیا قرار دارد از نگاه منطقه دور بودن برای روسیه، منظور اول قزاقستان است، بعد از اون ازبکستان و قرقیزستان و مثلا همین خیلی بعد نهایتش دولت تاجیکستان که قلمروی هستند و بدون آن چیزی که پوتین براشان میگوید نفس نمیکشند و لام و میم هم نمیگویند. خوب، ولی در اینجا در تحریم 3 بانک که مربوط به عائله هست قرار گرفت و این بانک هایی هستند که تمامی ملت مردم از آنها آگاه هستند، چی از بانک تجارتی و چی از پیتامین بانک و چی از دوشنبه سیتی که یعنی تمامی مردم میدونن که این بانک ها از کی هستند و این بانک های یعنی که چی
خصوصیت ها و چی یعنی که کارهای را انجام میدهند که برای همتون دیگر یگان جای پوشیده نیست. خوب، چرا این بانک ها زیر تحریم قرار گرفتند و به مجرد زیر تحریم قرار گرفتند که روز ششم روز سرقانون بود، رحمانوف بدون این که یعنی که گویا کفیلی یعنی که همین سرقانون است، اگر در این روز این مردک اگر گپ نزنه خاطری همی یعنی که کانستیتوسیایی که تحریفش کرد یعنی تحقیرش کرد تجاوزش کرد مردم تاجیکستان کشت. یگان کس برای مسئله فکر نمیکنه، یگان نفرم برنامه نکرده است. یعنی رحمانوف به خاطر همین سرقانونی که فعلا روز ششم یعنی روز شهر تاجیکستانی را کشت و چقدر ملت مردم به خانه و در خانهش سوخته با بدبخترین حالت گرفتارش کرد. یعنی گویا این که رحمانوف حامی همین سرقانون است و آنانی که با رحمانوف جنگیدند و وارد دوشنبه شدند پایتخت تاجیکستان گویا دولت کانستیتوسیونی را برقرار میکنند. همین دولتی که زیر همین سرقانون، البته در اون سال 92 93 ما نمیتونیم بگیم که این سرقانون بعداً باز هم عوض و تغییرات شد و کارهای شد، ولی یعنی با عنوان همین سرقانونه که امروز روز ششم یعنی که نوامبر که در حالی که رحمانوف باید از او تجلیل میکرد، باید در نشست ها برگزار میکرد، همه کارها میکرد، اما بعد از این که حکمی 3 بانکی اویلا برآورده شد، البته اینها رو ما نمیتونیم بگیم که یعنی این قضیه مربوط به همین است، ولی شما وضعیت و حالات ببینید که در سانکسیون اروپا قرار گرفت در 19 یعنی پاکتی که بر علیه روسیه اتخاذ کرده شد، ولی یعنی در ماه اکتبر بود و بعد در ماه نوامبر یعنی که یک نهایت اکتبر هم در قضیه یعنی واخری کشور آسیایی 5 کشوری پس شوروی روزش هم گذاشتن 6 نوامبر و رحمانوف لام و میمی هم نگفت، یعنی بسیار هم هیچ مشکلی نیست. یعنی برای رحمانوف که باید گویا سرقانون مهمترین محک اساسی در قدرت قرار گرفتنش است، ببینید که رحمانوف حتی همین روز سرقانون اصلا یگان نمودخل اهمیت نداد و برای این خست رفت به امریکا. توقایف و مانند میرزیایف و مانند صادر جعفر و مانند سردار بردیمحمدوف و مانند همین ها رفت در یعنی که امریکا و با ترامپ معلومتر و آشکارتر و فهماتر باشد در نهایت ماه اکتبر بانک های اویلای رحمانوف زیر تحریم و سانکسیا قرار گرفتند. حالا فرمای جواب اگر دقت داده باشید اینقدر چرندیات ضد اروپا و ضد یعنی که دولت های اروپایی می نویسند، اگر ما خوب یک نهادی حکومتی هست که همین چاپلوس های رژیم خوب بیشتر ما کار میکنه، البته اونها را ما چند تاشه هیئتی هست که روی این کار میکند. وقتی که ما دقت جدی با همون چاپلوس ها با همون فرمای جوابی که هست می نویسند، فقط تازیانه تنقید بالای یعنی کشورهای اروپایی میریزند. چرا منافق میگویند؟ اگر کافر منافق نمیشه واقعی، ولی گفتی گپو مسلمان که باید منافق شه، کافر یعنی آدم مسلمان است. چیکارش ما حتی واژه هایی که استفاده میبرن امکان ندارد که یعنی که فهمیده شود. اما مهم همین است که بعد از تحریم زیر تحریم قرار گرفتن بانک های اویلا، فرمای جواب که از طرف اویلا راهنمایی می شود، از طرف اس یتیموف، از طرف مقامات امنیتی، یعنی تمام آن چیزی که یعنی در دیل داشتند بر علیه کشورهای اروپایی گویا دیگر تمام آن چیزی که دارند یعنی میگویند مقامات امنیتی و چاپلوس های رژیم، که این دلالت بر آن میکند که واقعا خیلی غش و خیلی یعنی یک وضعیتی بدی را آورده است. اگر دقت داده باشید چنانه که وقتی که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را بسته بودند، کشوری با همه کشوری در داخل ناخنک و کشوری یعنی که همزبان و کشوری همتری ایران هم میگفتند، یعنی گویا که حزب نهضت کمک میکنه و با وقتی که یعنی که رئیس این حزب در ایران رفته با آیت الله خامنه ای یعنی که در یک هفته وحدت اشتراک کرد، دیگر تمامی یعنی که چی میگن همین فرمای جواب دیگر دیوانه شده بود و 24 ساعت کشوری به همه معلومی در دو نخونک همین تحقیر ایران و دولت تمامی همه را تحقیر میکردن.
یعنی بیاد همه هست تا اینکه با قضیه آیسته آیسته رفت بار دیگر آمد یعنی که به سمتی دیگه میان کشور تاجیکستان و میان ایران ویزا برداشته شد. یعنی بسیاری از کارهای دیگری هم صورت گرفت که یعنی سیاست است. سیاست امکان تغییرخوری ها دارد، ولی واقعا هم در این وقتی که افرادی که مثلا خوب از نگاه اعتقادی دولت ایران را بد میبینن، چون که از نگاه اعتقادیشون اونها سنی هستند و ایران دولت شیعه، و می دیدیم که همونهایی که اصلی همون در تینتشون باید که بر ضد مثلا ایران یگان گپی بگن، وقتی که سیاست تغییر کرده است کشوری به همه معلومی در نخونه که دیگر همین 24 ساعت همین حقارت، یعنی هم ایران حقارت میکرد، هم تحقیر میکرد، یعنی که به همون شکل به هر شکلی که میتونستن. چرا؟ چون که سیاست دولت به همین شکل اتخاذ شده بود. اما امروز فعلا به خاطر انا همین بانک ها این گپایی که من برای اون سالها بود یک خاطر رسان کردن است تا اینکه مردم بیشتر بفهمند، چون که حالا از ماه اکتبر تا نوامبر یعنی که کمی گذشته است چقدر نفرت ها بر علیه کشورهای اوست بر علیه از دهنشون میآید گفته ایستند. یعنی این سیاست ببینید که چگونه، ولی این امکان تغییر خوردنش بازم به مانند که ایران وجود دارد و این غیر قابل تصور است که یک کشوری مثلا امکان داشته باشد با یک کشور با این شکل های بد قطع روابط دیپلماتی. امکان ندارد که رحمان رو با کشورهای اروپایی قطع روابط دیپلماتی کنه، چون که این امکان ندارد که در خودش قبول کنه و این به ضرر خودش است. و یعنی که ببینید که قرقیزستان، قزاقستان، ازبکستان، این کشورها اصلا در این قضیه ها هیچ وقت مشکلات با یگان کشور دنیا و قطع روابط دیپلماتی ندارند. چون تاجیکستان که همه کشورها دولت طالبان به رسمیت شناختن، تاجیکستان گفت نه گپ مردک یا من به رسمیت نمیشناسم دولت طالبان را، ولی آخر الامر آمد حکومت همه شمول که تاجیکا را جا بودی اخیر آمد 100% قبول کرد و امکان ندارد که رحمانوف پس نشینی نکند. پس زور که نداره، یعنی که به خاطر چی قدر یعنی ظلم و این قدر جنایت های یعنی که انجام میدی که یعنی وضعیت به همین شکل میخواهی که برود. مثلا با طالبان و حکومت همه شمول نتونست کاری کرده، بالاخره از سفارت بدخشان یعنی که شروع کرد دادن از کنسولگری و بعد از اون آمد ازبکستان این قرار اتخاذ کرد، نه قرقیزستان نه قزاقستان، همون چیزی که همه کشورهای دیگر کردن با همون کرد. ولی این دلالت از احمق بودن و پتیوشنیک بودن رحمانوفی پلید میکند. بعضیا میگن اون سیاست این یگون سیاست نیست، این یک مسئله هست که یعنی یک کلاغ ورم احمق میتواند که ملت مردم با چالش چنانه که در قرارهای اتخاذ با کشور با جمهوری اسلامی ایران کرده بود و با طالبان کرده بود و با روسیه، یعنی که بعض آیله که به خاطر دور زدن تحریم ها بر علیه روسیه که اروپا اتخاذ کرد و بانک هایی که با کشور روسیه بیشتر ارتباط کار میکنند و امکانی تحویل پول ها توسط این بانک ها با روسیه هست، به این خاطر زیر تحریم های کشوری یعنی کشورهای اروپایی و داخلی پاکت 19 هم گشت. ولی بالاخره سفری یعنی که روزی سرقانون به امریکا یعنی که صورت گرفت و رفت در اونجا و کارها و همراهش مهمترین فرد عائله حسن اسدالله زاده اشکمبه گرفتش، قطیش خسر بشه دوستورم و دادری یعنی عزیزمای گازت خانه که قطیش گرفت رفت رئیس اوریون بانک گرفت بود که امریکا با قراردادهای برای دولتشون به خاطر یعنی که همه کارهایی که انجام میتونن اونها به خاطر دولتشون باشن، چه قزاقستان چه ازبکستان ملی یعنی که شرطنامه‌های میلیاردی کرد همین خیلی همه انجام دادن. اما تاجیکستان تجارت میلیاردی را با شرکت سامان ایری آیله یعنی که با خریدن 14 بوینگ حسن اشکمبه کارش انجام داد و ببینید که در قضیه همه کاری که انجام میتید تاجیک ایر نباید یعنی که نشء و نما و بالا برود، باید حتما شرکتی سامان ایر آیله که هیچ خیره برای این ملت و مردم تا امروز سامان ایر اشکمبه حسن نه آورده است، در حالی که با پول این ملت درست شد.
یعنی که با پول انا همون سهمیه هایی که تمام ملت برای راغون پول دادن، شرکت سامان ایر با همون پول ها هواپیما و اون چیزی که لازم بود گرفت و شروع کرد به کار کردن و با جای این که برای این ملت آسانی بیارد، هواپیمایی که اگر 150-200 دلار پرواز میکند به همون سمت، پرواز سامان ایر از تاجیک و از تاجیک برای پول گرفتن تا 1,000 تا 2,000 دلار، یعنی که از مردم پول گرفتی، پول کار کرد. و تمام ملت و مردم آگاهند که سفیر ترکیه در تاجیکستان در یک صحبتش گفته بود که گرانترین یعنی که بنزین اویاسیونی که برای هواپیما است در دنیا در تاجیکستان است، چون که در دست اویل است و باید اون منحصر و یعنی که مونوپولیا باشد و هیچ کس دیگر غیر از اونها دیگر کسی نداشته باشد. یعنی این که در اطاعت ظاهر و در اطاعت تخمینه خوراک داخلی هواپیما که وقتی که از تاجیکستان برگشته بودن سران کشورها اومده بودن دیاتون باشه، اگر همون خوراکایی که تخمینه قطعی کلن هیوراش در یعنی که برای خوراک سامان ایره یعنی که تقدیم میکند، پمیدور پوسیدگی و یعنی که چیز خوراکای به تابع که سگ نمیخوره اونا رو برای مسافر دادن. تاجیکی چوما تا حاضر خب میکرد میرفت میومد، ولی وقتی قضا کشتن و خارجی شدن گفتن این چیگه پاستوزا به زبرازیا شما برای مخراکاش خیلی دادی، ولی باز هم رحمانوف به خاطر همین شرکت اویله خودش به امریکا رفت تا اینکه شرطنامه های تجارتی توسط حسن انجام بدهد و باز هم بودجه اویله را بایتر کند. و طبق یک معلوماتی غیر رسمی که از داخل اویله به ما رسید، گفتن بانک ها منعرض کرد ولی ما رفتیم فایده های برای شرکت اویله سامان ایر آوردیم که این بانک های خدر مبلغ برای ما را نمی آوردن. یعنی حسن گویا گفته است که او میدونم بانک ها را رس کردن، خیلی خدا را شکر بیا که سامان یعنی بانک آریون بانک ما را رس نکردن، خیلی بانک های شما را جیانو رس کردن، فهمانه که بدونه که ما به فایده نرفتیم و فایده های میلیاردی برای اویله را آوردیم. برای اویله را فایده های میلیاردی از امریکا برای اویله رحمانوف آوردن. یعنی سامان ایر اویله به خاطر اویله این سفر شد، نه به خاطر دولت و ملت و مردم. خب دیدید که به خاطر اینکه کشف کردن اون چیزایی که در یعنی که زیر زمینی منابع زیر زمینی است، با یک شرکت امریکایی یعنی که صحبت کردن و چند صد میلیون دلار به خاطر این کار انجام دادن، اون چیزی که برای دولت است، ولی برای اویله میلیارد، ولی برای دولت چیزای پس و کم و این چیزا را میتید. فقط رحمانوف سرما گفت و هدف و وظیفش همین بود که یعنی که بیاید سرما ها، چون که بعضی از کانهای وقتی که ما صحبت داشتیم در دست خیتای بود و حتی در صحبتش رحمانوف گفت است که چین در این قضیه بسیار زیاد از من خریده است، ولی من نمیخوام دیگه با چین بفروشم، من میخوام اینو با امریکا فروشم. روسیه زیاد خریدار سرمایه ما است، ولی دیدی که من میخوام که همین سرمایه را برای تو بتیم، دیگه که تو یعنی که چیزای کندنی های زیر زمینی را از اوکراین خواسته باشی گرفت میخواهی بگیری، بیا در تاجیکستان ما هم خدر چیزای زیر زمینی داریم، معدن های زیر زمینی که در گفت گپو اوکراین و روسیه هم کوی تری چیزایی که در تاجیکستان پیدا نمیکنی. یعنی همه همین ها شیرینی دادن به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یعنی که بیزنس اویله و استحکام قدرت باز هم ادامه پیدا کند. اما تحریم ها بر علیه اون سه بانک شد، چون که تمام مردم شرکتی فراز گفتن و بالاخره چی گپ شد و بالاخره دیدیم که فراز تا به حال هم کار کرده است و هیچ کس چیزی هم یعنی که نشد در مسئله فراز و کارش تا به حال ادامه دارد. که این قضیه بار دیگر برای ما معلوم است که همه اون چیزی که یعنی که در اویله است در دست خودشون است، در حال میتونن تغییرش بدن، در حال میتونن که در این قضیه بازنگری دیگرانه و به شکل دیگری انجام دهند. که این مسئله خب باز هم دلاسلوچی و همون اویله است که هر شکلی میتونن انجام بدن. خوب در قضیه این که ما فکر میکنیم که آیا رحمانوف قبلش از سمت روسیه به سمت امریکا گرداند، هرگز این کار نشده است و این کار شدنی هم نیست، به شرطی که یعنی که حالتهای دیگری به وجود بیاید که این کار صورت بگیرد. ولی در این شب و روزها ما شاهد بسیاری از چیزهایی هستیم که در منطقه میگذرد، خاصتا در روسیه جنگ‌های خیلی شدید میان روسیه و اوکراین در حالت خیلی وزمین قرار دارد و میدونید که ضربه‌های مهلکی که دولت روسیه با اوکراین و اینچنین با تمامی یعنی که همون مناطقی که در آنها
منافع یعنی که دیزلی و یعنی که مثلا چیزایی که مربوط به بنزین و فالوده های نفتی یعنی که روسیه هست، اوکراین هجوم های زیاد کرد که قیمت بنزین و سیل ارکه را در روسیه به بالا خیزاند و حتی اجرت و چیزهای زیاد پیدا شد که این دلالت بر زدن همون نفت بازه های یعنی روسیه است که اوکراین زد و روسیه هم در جواب به اوکراین بسیاری از چیزهایی که مربوط به برق است اونها را زد که فعلا در اوکراین میتونیم بگیم حدود 10-11 ساعت تنها برق است، یعنی 50-60% تقریبا برق نیست و یعنی 40% برق است در همین زمستان. این دولت بر این میکند که هر دو دولت یکدیگرش در همون جاهایی که نقطه های حساسی که میتوانند ضررهای جدی برای مردم بیارند و ناآرامی را میان مردم ایجاد کنند، یعنی هر دو کشور همه ریشه‌ها را استفاده برده هستند، هم روسیه در اوکراین و هم اوکراین در روسیه. خب این قضیه معلوم است و در این دیگر یگان موضوعی ما نیست، ولی چون که تحریم هایی که صورت گرفت به خاطر همین جنگ اوکراین و به خاطر همین که رحمانوف با حکومت روسیه کارهای انجام میدهد و تحریم هایی که بر علیه روسیه را توسط این بانک های اویله کار میکند که تحویل میکند به روسیه به شکل های داخلی که از اون کسی آگاهی ندارد یا این به شکل برده رسانده می شود، یعنی اینها به خاطر کمک کردن تحریم های روسیه را یعنی که واقعا زیچه بگیرن بانک های اویله را 3 بانک جلوش گرفتن و این سفری که رحمانوف به امریکا کرد این دلالت بر آن نمیکند که گویا این که رحمانوف قبلش از طرف کرمل به طرف مسکو کرده به طرف یعنی کاخ سفید کرده است. چرا؟ چون که این غیر قابل تصور است از دیدگاه ما، از نظر ما، چون که ما به خوبی آگاهی داریم و میدونیم که همه آنچه که در یعنی منطقه میگذرد حتما در آن یعنی پای روسیه وجود دارد و امکان ندارد که تاجیکستان کاری انجام دهد که در اونجا یعنی پای روسیه و بدون فرمانهایی که از طرف مقامات روس گرفته می شود در اونجا کار صورت گیرد. پس به همین خاطر است که در اینجا اصلا یعنی قبله تغییر خوردگی نیست و همون شریک استراتژی شریکی یعنی که روسیه است. بون اگر یک مثال عادی براتون بگم تا اینکه براتون آشکارتر و واضحتر شود، پس از سفری خدمتی یا اینکه سفری که از واشنگتن آمدن به یعنی که من دولت‌های خودشون بدیدیم که توقیف اولین سفری که انجام داد پس از امریکا سفر کرد به روسیه تا اینکه پوتین بگه که نه تو فکر نکنی که من رفتم قبله ما تغییر کردم. نه، قبله ما تغییر نیست، قبله ما هم خطی. اگر چنده که امریکا دیدید که دو کشوری سالها جنگ میکردگی به مانند ارمنستان و آذربایجان یعنی که در سر نخچیوان و در سر مناطقی که مشکلاتی که تو امروز از سالهای طولانی از میان اونها بحث‌های وجود دارد رفت در اونجا شرطنامه امضا کرد و دیدیم که از ODKB ارمنستان تقریبا خارج شد و دیگر اصلا یگان نمود خیل یعنی که ماهیت اساسی ندارد. تماشن سایوزی که امضا شدگی از کمرنگ است میان ارمنستان و آذربایجان پس از زدن همون هواپیما وضعیتش با روسیه چندان خوب نیست. اگر چنده صحبت میکنن، اگر چنده که در این چیزها میبینیم، پس ببینید دو کشوری یعنی که زیر سیطره روسیه تقریبا از اداره برآمده است و حالا هم در یکی از کشورهای قفقازی به مانند گرجستان حالا هم زدخوردها و میتینگ ها بر علیه حکومت موالی روسیه که میخواهد اون منطقه را زیر سیطره خودش قرار بدهد. مردم آرام نیستند و در اون کشور هم یعنی که وضعیت های بد و بد یعنی که رفته ایستاده است که حکومتی زیر سیطره یعنی روسیه را نمیخواهند، میخواهند که به مانند حکومت دوران ساکاشویلی باشد و گرجی ها واقعا ساکاشویلی برای مردم گرجستان خیلی خدمت کرد که ببینید در دوره هایی که رئیس جمهور گروزیا بود چقدر تغییرات برای مردم آمد، منتالیته مردم کاملا تغییر شد و بعد از اون هم که شکست خورد و زندانش کردن خوب دیگر، ولی حالا هم آنچه که درسی که برای گرجی ها آموخت تا به حال از یادشان نرفته است و این کشوری که یعنی که در خدمت روسیه هست و میخواهد که زیر بار اون قرار بگیرد و حالا هم دیده ایستادیم که دست به پنجه با مردم مشغول نبرد است. و در قضیه 5 کشوری آسیای میانگی که یعنی که تاجیکستان و ازبکستان و قرقیزستان و ترکمنستان و قزاقستان که کشورهای کلان
منطقه میتونیم مثلا بگیمشون خوب قزاقستان، ازبکستان کشورهای کلان منطقه هستند، یعنی که محیط و تریتوریا و یعنی قلمروهای کلان دارند این دو کشور. اگرچند قزاقستان، قرقیزستان و ترکمنستان و تاجیکستان نه اونقدر کلان باشند، ولی اون ازبکستان، خوب ترکمنستان هم تو جای همین دو کشور خود است، یکی قرقیزستان و یکی تاجیکستان. یعنی این قلمروهای کلان دیده ایستادیم که یعنی میخواهند که به شکل از زیر اداره یک خواجه به زیر اداره خواجه دیگر گذارند، که این هم دلالت بر همون زوال و وضعیت بدی دولت روسیه است که دیگر هم افرادی که با او بودند نمیخواهند دیگر با او بودند. اما باز هم میبینیم که کشورهایی که صادقانه، گفت رحمانوف صادقانه میخواهند که با یعنی که روسیه باشند، پس از سفرهایی که انجام داده شد در حال اونها سفر کردند به کجا؟ به مسکو و گزارش های خودشان را در نزد پوتین دادند. و اگر چنده که من نگاه کردم غیر ترکمنستان دیگر همین کارها هم با قرقیزستان شد و هم با تاجیکستان و هم با ازبکستان، چون که سفر هیئتی یعنی که همون اسامبله پارلمانی روسیه با تاجیکستان که رحمانوف در آن امروز شرکت داشت و این دیده دلالت بر آن میکند که یعنی که ما قضیه معینه، مسئله ایجا بچته یگون کار نکنی و یگون گپ نشوه. این همون خیای پوتین برای یعنی که رحمانوف است، تا اینکه به شکل گوشانه و گوشزدش میکنه که با پوتت نکنی که اکی وضعیت که کپت سوختگیه، یعنی نگوی که من رفتم قطی ترامپ قطی گپ زدم یگون گپ شید، در حالتی که من هستم در اینجا، یعنی من ترا نمیمونم که تو ای زیر سیطره و اداره من بیرون ببری. خوب دیگر این در ازبکستان هم میگه کم تقریبا همین است، در قرقیزستان هم یک هیئت دیگری آن کشور در یعنی که روسیه قرار دارد. میگه کنید یک سفرهای کردگی اینها چقدر ولوله ها را برپا کرد. اگر چنده که قبل از این سفر پوتین در دوشنبه بود و با اینها صحبت داشت و با رحمانوف بود، ولی ببینید که یعنی که پس از برگشت خودی توقیف یک از کشورهای کلان به نزد پوتین رفت، دستکا پیشی برگشت گفت کروچی من یگون گپ نیست. و دیگر اینکه هیئتی اسامبله پارلمانی یعنی که روسیه با تاجیکستان آمد اشتراک کرد، که در حالی که اون تنها باید با رستم خودش باشد، متوینکو و افراد همراه او، دیدیم که رحمانوف خودش اونها را قبول کرد، که این دلالت بر همون باز هم یعنی خی کشیدن همین حکومت روسیه است که رحمانوف داده سر بگی که من ترا آرامت نمیمونم، به این شکل تو نمیتونی باشی، یعنی شما زیر کنترل و پد کنترل ولینیا یا اینکه زیر سیطره روسیه قرار دارد و امکان ندارد که این قضیه را شما به شکل دیگر انجام دهید. البته ما در قضیه دولت امارات اسلامی افغانستان خوب میدونیم که طالبان مناسبت خوب با روسیه دارند و مناسبت خوب با امریکا به شکل از نگاه سیاسی، البته فعلا از نگاه آن چیزی که رسانه های آزاد هست یعنی که مناسبت خوب نیست. اما این قضیه رحمانوف باز هم از یعنی که خواب وحشت زده به کابوس بینی یعنی که آورده میرساند. چرا؟ چون که رحمانوف نمیتواند کارهای انجام دهد که از مشورت و خط کشیده یعنی که روسیه بیرون پا بگذارد عمل بکند، ولی این باز هم گاه کارهای انجام میتید و چنانه که در آغاز براتون گفتم بعضی از کارها و قدمهای سیاسی انجام میتید، ولی در حال پس از چند میفهمونن وقتی که عروس قهرش پس میشه و عروسش کندم 15 یعنی که کودکداری بغضه، میفهموننش که این کارت خوب نیست و تو به ایرانی کار کرده نمیتونی، یا تو نمیتونی با طالبی کار کرده، تو نمیتونی با دولتی کار کرده، در حال سیاست چه تغییر میتیه. این از سیاست احمقانه و سیاستی یعنی که تفته رحمانوف دارد که در حال اونت یعنی که نمیشود قبل از اینکه قرار اتخاذ میکنه او را گفتنش نمیشه. اگر بگویش مشاورش بگرده بگش که همین کارت خطا عبادی کار نکنی، همین قهرش میکنه، عروس ورد در رو قرار اتخاذ میکنه که در مسئله سیاست امکان نداره که تو تنها نیستی که قهر تش کمی تو قهر است شما تو یعنی که گوشو نمیدونم صدقش هم دیگه چگونه توصیفت کنم تو پتیوشنی بخیزی قهر کنی، یعنی که مناسبت دیپلماتی را با بعضی دولت‌ها ویران کنی، یا که به خاطر مناسبت دولتی برقرار کردن با دولت دیگر دولت ما را زیر خطر قرار بدی. انا این است احمقی و حماقت رحمانوف که ملت و مردم باید از اینها
آگاه باشند. و من از بعضی از افراد شنیدم که یعنی فکر میکردن که تمام دیگر تاجیکستان با امریکا می شود و روسیه از او خشم میگیرد. هیچ وقت این کار نمی شود. چرا؟ چون که رحمانوف هرگز یعنی که از زیر سیطرت و زیر اداره کرملین و پوتین به زیر اداره یا اینکه با شریک استراتژی قرار دادن امریکا، یعنی که من به این اصلا یعنی که باور ندارم. اما رحمانوف خودش یعنی که کار میخواهد انجام دهد، این دلالت بر آن نمیکند که یعنی این ادامه پیدا کننده است. چون یک بار دیگر میگم هیچ سیاست رحمانوف ادامه پیدا نکرد، نه صلح رحمانوف ادامه پیدا کرد، نه دشمن دانستن یگان دولتش ادامه پیدا کرد، نه تروریست گفتنش ادامه پیدا کرد، نه اتهامات دروغ پیدا کردن گفتنش ادامه پیدا میکند. همه اون سیاست هایی که اتخاذ و قبول میکند اونها همش بعد از چند یکی پس یک دیگر برملا و شرمندگی و رسواییش بیشتر معلوم می شود. اما افرادی که مثلا ما می دیدیم که مولا عبدالرحیم ایران حقارت میکرد، کوز ایران حقارت کنه، عنایت ایران حقارت میکرد، کوز حقارت کنه، نمیتونه. برای چی؟ به خاطر که سیاست تغییر خورده. می دیدیم بعضیش ازبکستان حقارت میکردن، کو مرحمت حوزی همون کارا بکنه، میتونه کرده، نمیتونه کرده. برای چی؟ به خاطر اینکه امکان ندارد که شما این کاری که یعنی که میخواهید که انجام بدید، یعنی که چون سیاست تغییر خورد و امکان ندارد که در این قضیه شما همون فکری که همون کاری که در پیش فکر داشتید همون کارا باز دوباره انجام دهید. اینا سیاست احمقانه میگن، نه سیاست زیرکانه. چون که سیاست زیرکانه هرگز چنین نخواهد بود و سیاست به یک شکل معین و استانداردی که خشم و غضب هیچ دولت را نیارد و هر دولتی که خشم و غضب را هم آورد از راه دیپلمات یا باید اون کار کند. ولی رحمانوف چون دیپلمات نبود، یا دهقان، یک یعنی که چوپان، یک یعنی که چی میگن سوارچیک یا الکتریکی پتیوشنیک، او امکان ندارد که چیزا را بفهمه. هم یکی شاوخو میره سر میخزه زیدی طالبو عمل کندر کر، پگاش میخزه میگه زیدی راسیا کار کندر کر. یه مردک تو خودت عروسه کمی راسیا خام میزنم زیدی راسیا، بو میبینه که 4 روز پسش بو میره بازونو میشونش 5000 ماجر روی میکنه، بو ابراد دزورا میگذره. انا این از سیاست احمقانه رحمانوف. ولی تنها این سفر رحمانوف اگر چنده که با تحریم 3 بانک اویله به ضرر رحمانوف تمام شده باشد که از منفعت های زیاده که یعنی دوشنبه سیتی رستم و سپیتامین اوزاده و جمالدین و دیگر از دخترای دیگرش که بانک تجارتی، اینها اگر چنده به ضرر رحمانوف بود بله به ضرر اویله است. ولی از نگاه دیگر چنانه که حسن اشکنبه گفته که من برای اویله میلیاردها آوردم، که این دلالت بر این میکند که آن چیزی که ما گم کردیم با جای اون میلیاردهای صحت دیگری به ما رسید، که این دلالت بر آن میکند که در این قضیه ها گروهی صورت گرفت. و به بعضی از معلومات های دیگری که رسید در قضیه آریان بانک، یعنی که چندین مرحله های دیگر است و امیدوارم که ان شاء الله در یعنی که رو وقت های معین در قضیه چرا آریان بانک زیر تحریم امریکا و اروپا قرار نگرفت، ان شاء الله که در این صدد ما حتما معلومات های یعنی که خوبتر تقدیم شما میکنیم تا اینکه بفهمید که چرا آریان بانک حسن که یکی از بانک های عمده اویله هست زیر تحریم قرار نگرفت. دوشنبه سیتی و سپیتامین بانک و بانک های یعنی که تجارتی دیگری که در اینجا بود و تحویل اون کارها میشد این بانک ها قرار گرفتن. خب روی این مسئله هم حتما ما یعنی که در روزهای آینده که وقتی زیاده داریم برای نوشتن تحلیل و تقدیم شما کردن، ان شاء الله که حتما ما در این قضیه کارهای را انجام میدیم. خوب بیننده عزیز گرامی، این بود آغازی برنامه امروزی ما و قبل از این که بگذاریم به مرحله های دیگر براتون باید واقعا هم نمیخواستم این گپا بگم، چون که دیگر یعنی که بعضی از حالتهای هست که ما از همین ملتیم، از همین مردمیم، امکان ندارد که ما اون چیزی که باید بشود دیگر برای ملت و مردم نگیم. یعنی که اگر آگاهی داشته باشید از 15 ایونی سال 2025 ما همین یعنی که استودیویی که هستم کار میکنیم 1250 یورو گرفته بودیم و باز هم 50 یورو در مسئله قضیه اینترنتش این قضیه ها. خوب، ولی مهم که اجاره ما 1250 بود و تا امروز نهایتی روزی همون اجاره ما رسید که امروز 14 نوامبر است و ما باید دیگر امشب تا ظهر ساعت 12 تخلیه استودیو کنیم و امکان ندارد که دیگر از این بیشتر بمانیم، چون که ما
نه پرداخت نکردیم، باقی مونده اون چیزی که باید ما پرداخت میکردیم. به همون خاطر ما باید دیگر یعنی که این استودیویی که فعلا عمل میکنیم این استودیو را ترک کنیم و تا اینکه الله سبحانه و تعالی موفق میکنه و بتونیم باز یک استودیوی دیگر بگیریم و استودیوی ما میدونید که 1250 یورو ماهانه در اون پرداخت میشود. خوب دیگر اینترنت اون چیز دیگرش باز با خودمون هست که اون ان شاء الله که ما خودمون به هر شکلی باید انجام بدیم. خوب دیگر این است که میشود بگیم تقریبا یعنی که 750,000 روبل برای 6 ماه دیگر، یعنی که باید ما با اجاره پول اجاره را بدیم، بعد از اون ادامه کار کنیم. ولی ما دیگر چیزی نگفتیم در هفته گذشته، چون واقعا هم خسته میشوه آدم دیگر. همین وقتی گپ میزنی فکر میکنن مردم که ما برای یعنی که پول یا مبلغ یا چیزی از مردم طلب کرده و یعنی که کارمون ادامه داده هستیم. همتون شاهد هستید که یعنی که در سنگین ترین حالت ما برنامه‌های مستقیمون رو ترک نکردیم، چون که از برنامه مستقیم یوتیوب یگون کپک نمیده. کسی برای پول کار میکرد دیگه برنامه رو وقتش نمیافتی، ولی وقتی یوتیوب پول دادن بس کرد همه بس کردن. ولی ما در حالتی که پول میداد نمیداد یک شکل آماده ایستادیم. برای چی؟ به خاطر که هدف و مبارزه و مقصد و مرام معین است. برای ما هیچ چیزی یعنی که چی نیست است پریگراد یا اینکه مانع برای ما نمیشود. تنها مانع همون چیزی است که من امکانی برنامه انجام دادن دارم، برای ساعت ها صحبت کردن با مردم دارم، ولی اون چیزی که به من مربوط نیست، منظور به من مربوط نیست که از من یعنی که ساخته نیست، امکان ندارد که اون من انجام داده بتونم. مثلا باید من 1250 باید 6 ماه دیگه پرداخت کنم که 750,000 روبل. اما امکان پرداخت اون مبلغ فعلا برای ما غیر قابلی، یعنی که امکان است که ما اینا فعلا یعنی که این مبلغ بسپاریم، کارمون باز هم 6 ماه دیگه ادامه بدیم نداریم. همون مبلغ 5000 هر ماه اصلاح میگیم، همین 1250 شامل ان همون 5000 یک ماه اصلاح میشد که 1250 در این بود، دیگر معاش ها بود، دیگر چیزایی که در یک ماه اصلاح مصرف دارد. این 5000 یورو است که دیگر تمامی بچه‌هایی که کار میکنن یعنی کاملا هیچ مشکلی برای اونها در معاش ها وجود ندارد. ولی دیگر تا این جایی که هست، تا این جای کار قضیه به همین شکل بود و دیگر از هفته آینده خوب لااقل یعنی که تا اونجایی که من دیگر یگون چیزی نمیدونم، منظورم این است که دیگر تا وقتی که ما امکانی پرداخت 6 ماهه یعنی که استودیو را پیدا کنیم ان شاء الله باز دیگر شروع میکنیم. من امیدوارم که هر هفته 2 برنامه هم داشته باشم، هیچ مشکلی ندارم یعنی که برای انجام دادن در یک هفته 2 برنامه. ولی حالت ها و وضعیت های می شود که اون دیگر انسان ناگزیر است که اون انجام دهد. من یعنی که تا همین روز 15 باید که دیروز آمدم تسلیم شد خانه، باید که تسلیمش کنیم و فردا تا ساعت 12 ظهر یعنی که باید کارمون تمام شود. دیگر کارمون به چی مونیم یعنی که تا وقتی که انشاءالله امکانی پیدا کردن جای به خاطر یعنی که ادامه برنامه ها انشاءالله وقتی که پیدا شد حتما انشاءالله که کارمون شروع میکنیم. خوب این قضیه را برای خاطر گفتم، یعنی آینده هفته آینده یکی برنامه ما نشد یکی حتما نمیشود، چون که ما امکان ندارد که در هفته یعنی که برنامه‌مون استودیو پیدا کنیم. این وقتی که ما گپ میزنیم مردم گوها بچه‌ها نمیتونن فهمید در حالت این 750,000 که 6 ماه برنامه اصلاح میرود، تنها همین برنامه منبر مهاجر، برنامه زیر ذره‌بین و هر برنامه پخش مستقیمی که است، این تا مدت 6 ماه یعنی که اگر از نوامبر بگیریم دکامبر، ینوار، فوریه، مارس، اپریل، می، یعنی دو تا 15 می یعنی که میتونیم که تمدیدش کنیم. اگر یعنی که ادامه شد نرفتیم با از دکامبر بود خوب دیگه با میرسه در همون ماه ایون. یعنی که این قضیه همین است و دیگر غیر قابل تصور است که ما چیزی که از دستمون می آید میکنیم و نمی آید اون میگیم که یعنی مردم یعنی همین وضعیت است، همین حالت است. خوب بیننده گرامی، این قضیه بود که ما باید براتون بگیم و به همون خاطر است که میگم این برنامه هم طولانی نباید بشه، چون که برای جمع گیر کردن چیزایی که مربوط به استودیو است باید آماده کنیم که دیگر میتونیم که همین شب یعنی که ما تسلیم کنیم، دیگر فردا ساعت 12 نیاییم با دوباره بگیم که خوب اینا ما تسلیم کردیم، یعنی میتونیم که امروز هم همین کار انجام بدیم. به همون خاطر خوب این قضیه را براتون فهماندم تا اینکه دیگر بفهمید که وضعیت ما فعلا به همین شکل است. خب اکنون قضیه دیگری که براتون باید بگم، این قضیه وضعیت در آلمان. وضعیت در آلمان بیننده عزیز و گرامی، ما
معلومات های زیادی از یعنی که آلمان برای ما میرسند و خاصتا برادرایی که با پاراگراف 24 از دولت اوکراین آمدگی هستید در آلمان خاصتا و در پولشا، وضعیتاتون یعنی که روز به روز بزیبتر می شود. به خاطر چی؟ به خاطر که اون شهروندانی که شهروندی اوکراین را دارند تاجیک هستند، یعنی که مرد باشی از 22 ساله با بالا تا 60 با بالا، یعنی که دولت اوکراین نیاز به عسکر دارد و اونایی که فعلا که پاسپورتاشون گرفتن و آمدن، یعنی که حتما باید بروند ادای خدمت کنند در دولتشون. و این قرار فعلا در تمام اروپا، چی از یعنی که فرانسه، چی از آلمان، چی از پولشا، ولش متشدد سخت‌تر در پولشا و در آلمان است. و در دیگر کشورها وقتی ثبت نام کردی میگن که بیا ثبت نام کو یا گون چیز کودک یا گون چیز، حتما ترا یعنی که میگیرن باید که ثبت نام کنن. یا روز میبینی که پرپیشن کردن، روید کردن برفت. فعلا از دولت پولشا یعنی که من عدد دقیقی بچه‌ای که دپورت شدگی نمیدونم، منظور دپورت که میروند خونت میگیرن برش میکنن افسوس میبرن اوکراین، شهروند اوکراین را برای جنگ کردن، یعنی که چون عسکر لازم دارن و همون خاطر جنگ‌های شدید ادامه دارد در اوکراین. این قضیه عادی نیست. پس باید بفهمه چون که از 18 ساله تا 22 ساله برای جوانایی که در دانشگاه‌ها تحصیل میکردن اوکراین، یعنی که به شکل گفت که اونها معاف هستند از جنگ، ولی از اون با بالاش دیگر 3 کودک، 4 کودک، 5 کودک هیچی فایده نداره. همین تو یعنی که مردک باشی شد. و زنکایی که اگر طبیب باشن یا اینکه مدیک اینها، اونها هم یعنی که فعلا جلب شده هستند تا اینکه در جنگ برای ضد یعنی که روسیه چون وطنشون حمایت کنن. دیروز با برادر صحبت داشتیم، میگه مردم دعوت کرده هستند که برید در وطنتون جنگ کنید. نه، این کار اگر در وطنای ما میشید مردم همش دویده میرفت که بازید رحمان رو برون جنگ کنن. یکی واقعا راست است. یعنی خوب چون این جنگی به معنی غیری یعنی که تصور شونده است که روسیه یک دولتی خوب دیگر اگر چنده که همون روسیه ابرقدرت کشوری یعنی که نیروی دوم جهان همین اوکراینی 40 میلیونه یعنی که بازونو شنوندگی جرس شب رو وردگی، ولی واقعا هم یعنی که ببینید که با کدام حالت و وضعیت مردم آمدن رسیدن. یعنی بس تاجیکا باید خوب با دقت یعنی که دقت باشید وقتی که شما شهروندی اوکراین را داره، حتما روید میکنن میرای همین بفهمن که در کجا زندگی میکنی، در کجا هستی. همین وقت دیگه میکنی که در آلمان نمیدته خونت اومدی هفته و 300 راست قبیدن رفتن گرفتن برد میکنن در هفته باز روید میکنن 4 کودک 5 کودک داشتنی یگان فایده نداره دیگه. یعنی ایرا باید تاجیک بفهمی وقتی پاسپورت گرفتی کیف میکنی، یعنی که 100 دولت اساس 30 دولت دستینت میزنی که من میگردم پاسپورت اوکراینی خطی، پس هم جنگش هم باید برای بکنی. یعنی که این قضیه را باید آگاه باشی بفهمی، یعنی بونه با این شکلی که بگم بعد که ما دونستی آگاه نکرده و هم خاطر خبرتون کرده هستیم. او تاجیکی که با پاراگراف 24 سپردگی او پاراگراف نیست و این پاراگراف یک پاراگراف یعنی که غیر سیاسی است و شما امکان ندارد که توسط این یعنی که زندگی خوبه در آینده در اروپا داشته باشد. کدام این کار کرد خیلی غلط کرد، باید شما با همون شکل سیاسی که پیش بود به همون شکل انجام میدادید، نه به این شکل پاراگرافی 24 چون که این یک کار خیلی غلط بود. خوب این مسئله برای همونها و ما آگاهی داریم که روزی 16 پس فردا روزی پرزیدنت در آلمان یک کنسرت برپا میگردد، بزرگای دنیا جمع میشود. البته بچهای ما در اون کنسرت اشتراک میکنن، منظور که برای نظارت بردن و برای دقت، اگرچند که کامراها هست ولی باز هم و افراد مشخصی هم الحمدلله که باید اعزام شوند و ببینن وضعیت از پیش و همه قضیه را نگاه کنن و چی گذشته است از همش هم میفهمیم. و دیگر تقریبا واقعا هم یک بدبختی خیلی زیاد است. امروز سفارت تاجیکستان در اسن با یعنی که مهاجرای تاجیکی که وضعیتشون بیزی بس چند سالی زندگی میکنن یعنی که واخری داشته است، در همونجا هم بچهای دمیجه بودگی را تروریست، اکستریمیست، کنسول و سفیر و نماینده یعنی که امنیتی سفارت تاجیکستان در آلمان بیان کرده است که این برای مردم تاجیک یک گپی تهمت هست. باید بفهمن و مقامات آلمانی باید در این قضیه سخت دقت کنن، چون که سفارت تاجیکستان
یعنی که ببینید که افرادی که در این دولت شما 5 سال شد، 8 سال شد، 10 سال شد، 12 سال شد زندگی داره، بعضی قبولش ندارد. یعنی این دلالت بر همون میکند که شما یعنی که تا حالا با شخصان باور دارید که اونها خودشون دهشت افکن، اونها خودشون تروریست و دهشت افکن، یعنی که غیر منتخب مردم هستند و این یعنی که قضیه را باید حکومت آلمان با دقت یعنی که بفهمد و در این قضیه خوب یعنی که قضیه را مورد بررسی و جدی قرار بدهد و در قضیه امید کارهای انجام دادگیش، در مسئله اویلش، در مسئله دیگه چیزا زیاد معلومات رسیده است. حتما ان شاء الله ما در این قضیه یعنی که کارمون انجام میتیم. در مورد بزغالایی که در آلمان هستید یعنی که شرم کنید، از الله بشرمید. بعضیت نمیدونم دیگه نموتون نگیرم با که با گریه را سر میکنی بعدی برنامه دیگه آخه بس کنی بزغالگی را ایمان بیار. تو قاری ملای یعنی که اسلام خوندگی، ولی تو باید نمیدونم که عقیده چی خونده، از نگاه اعتقاد چگونه تو با یعنی که ولا و برا را خونده، از نگاه اعتقاد تو نمیدونم که یعنی که با کدام شکل چگونه میتونی فهمیدن. یعنی من باور که در تعجب هستم در حال بعضی از افرادی که یعنی که در آلمان قرار دارند ولی باز هم با شکل‌های با همین مقاماتی یعنی که رحمانوف چی در داخل چی در اروپا تماس دارند، اینا شما را یعنی با بدترین وضعیت میارن قرار میتین. اگر شما با همین حالتی که هستید ادامه پیدا کنید، نام‌های شما در دست مقامات آلمانی هم میرسد. والله رحم یگان تا نمیخریم، والله رحم یگان تا نمیخریم. اگر میگم هر کدیت که باشه یعنی که ما قضیه را دیدیم شکلی که برادرای گروه 21 نفر بزغالا بود برآوردنش اعلانش کردن، انا همون شکل باید انجام داده شود. یعنی دیگه رحم خوردن به یگان کس نیست. برای چی؟ به خاطر اینکه در این رحم نیست. یعنی که ما اگر رحم بخوریم خودمون هلاک میشیم. پس وقتی که ما رحم بخوردیم به شخصی که با دشمن همکاری میکنه، یعنی این دلالت بر آن میکند که ما خودمون یعنی که حذرمون نگرفتیم، خود و حذرکم و حذرمون نگرفتیم و به خاطر اینکه حذرمون نگرفتن ما باید کاری انجام بدیم. دیگه ما نمیگیم تو قاری، تو مولای، تو مولوی، تو اولیای، تو ایشونی طریقه پد نمیگیم تو یعنی که بچه کسی، دمادی کسی، طریق رو یگون خیلی اهمیت نداره برای ما. بزای بزغالا فرق نداره او کیه، او میتونه بزغالا بچه من باشه، دودری من باشه، یعنی که هر کسی از من باشه، میتونه از تو باشه، میتونه کسی دیگر باشه. و خاطر دیگر رحم با بزغالا نیست. باید بزغالا خوب بدونن. شما فکر نکنید که من برنامه منبر مهاجرم یعنی که دیگه نمیشه، ولی من برنامه‌های تحقیقاتی دیگری که بزغالا را آماده کرده و نامش نوشته و برنامه کردن، این یگون مشکل نداره. من برنامه را این شکل نیست که ما برنامه بس کرده باشیم، نه، ما فقط پخش مستقیم که امکان نداریم از دستی بعضی از افرادی که با رحمانوف کمک میکنن تا اینکه رحمانوف خواهر نزدیکاش تجاوز کردن بگیره، هم دایوس شه و هم با کمکش میکنن، ولی در مبارزه به خاطر الله کار انجام دادن نمیتونن که خلام بگن که ما اینا مثلا همین کار انجام میدیم. برای چی؟ به خاطر اینکه میترسن. حب دنیا و کراهیت موت این است که به عزت و به شرف شدن. و روز 16 اولی زنای بعضی قاری و اولیا را میبینه که در کنسرتی یعنی که نوزیه کرامت الله اشتراک دارن، قفا میگه خیلی کیش کس خیلی نفهمد. نه که ما زنکارم روی کردگیم، زنی کدم دیدیم آشکارا میبریم میگیم زنی اشانی فلانی، زنی دوملو فلانی، زنی قاری فلانی، دم کنسرت دیدیمش نام و فامیلش میگیم. اگر عکس باشه عکسی زن تا میمونیم برای اینکه بفهمن مردم دیگه که یعنی که شما در اینجا اومدگی برای چی؟ برای که رحمانوف ترا گریزونداست در اینجا گشته سای روزی پرزیدنت تو باید با برای جشنش بگیری. شرم نکنی اگر علل اقل از الله شرم نکنی اگر از همون یعنی که تاجیکستانی که ترا همین رحمانوف که پرزیدنتش یعنی که منتخب مردم نیست، سرت کس اومده است باید برای همون روزی پرزیدنتی یعنی که اشتراک کنی 16 نوامبر تا اینکه جشن بگیری امورا که روزی با قدرت رسی یک ظالم، یک قاتل، یک مادر به خطا رفته، یک پدر لعنت، یک ولد زنا را باید برای جشن بگیری. کجا شد پس ایمان و مسلمانی تو؟ من نمیدونم که شما دیگه قفای وقتی فیروزا بز گفتم نسبت تلحکف بده تو لوبای کار کردنی بده. برای چی؟ به خاطر که شما عقلتون در سرتون نیست، عقلتون در دوام گردنه یا پایون گردنه. وقتی که من یک گپ میگم نو سنجیده نمیگم، دیدی در گپم ایستادم اومدم ولی شما شرمنده شده. پس حالا هم گفتنیم تون دیگه قفا نمیگردم. این مسئله نیست که
قفوگردی کنیم یا اینکه در این قضیه دیگه صحبت نکنیم. نه، چون این نیست. حتما بچکای یعنی که ما در همون کنسرت اشتراک میکنن و انشاءالله که عکس نوار میبینن، چیزی که لازم شد میفرستن. وقتی عکس زن تا دیدی، خواهر تا دیدی، پس دیگه نگو که حضرت کوروش که اکا یا بار خلیش دست رفته است. عکسی بچه تا دیدم، عکسی دختر تا دیدم، عکسی و بچه‌ها را کوشش میکنیم که بیشتر میشناختگی و براوند تو اینکه یعنی که هم بشناسن، عکس بگیرن تا پرتن. حتما برنامه مخصوص میکنیم که برنامه نیم ساعت 20 minut 15 minut میکنیم یا برنامه یعنی که بزهای آلمان یعنی که در آلمان بزغلاش خیلی گشته ایستن. برنامه که خشروش میکنم نشر میشه، اگر مشکل نیست. اما خاطر شما در این قضیه باید که هیچ وقت فکر نکنید که ما این یعنی که شما را همینطور خل و سبیل کم کردگیم، آزادتان گذاشتگیم. نه، به این شکل نیست. یعنی این است اون چیزی که باید میگفتیم در این برنامه، در این قسمت که الحمدلله گفتیم و خبر کردیم و دیگر ما یعنی که مسئولی همه اون چیزی که گفتیم یعنی که جواب میگیم در گپمون. ما تنها خبر میکنیم. جشن گرفتن روزی به قدرت رسی رحمونوف دیکتاتور اوزورپاتور یعنی که تا اگر برای جشنش بگیری توف بروی طور شخصی که خطا یعنی که شخصی میدونی که نمیدونم دیگه با کدام عقل با کدام پیندار چی نامد بگذارم تره. با همون خاطر امیدوارم که دیگر با تمام لفظ و لحن و شیوا و گویش و فهماندن و میمیکا و یعنی که اشاره هایی که برای یک انسان لازم بود الحمدلله در این برنامه براتون گفتم و دیگر قضیه با خود شما مربوط است و با همون یعنی که عکسگیر یا همون نفری که شما را عکس میگیرد و به اصلاح میفرستد اون برای ملت و مردم تقدیم کرده می شود. حتما 13 نفر باید وارد شوند. از بچهای ما 13 نفر هستند و این 13 نفر هر کدومش وظیفه خودش میشناسه، هر کدومش میدونه که چیکار کنه و اگر بازم بچه‌ها بیشتر یعنی که اگر پیدا شوند چی باید وارد میشن. ولی 13 نفر حتما به تالار هستند که فقط وظیفه‌شون نگاه کردن زن، دختر، خواهر، بچه کسی که در اونجا رحمونوف گریزون داسترش که اوی که اومدگی طرف دولت استودنت ما با اونو کار نداریم. ولی از همینایی که از دست رحمونوف گرفتگی و دیگه پناهندگی سیاسی داره و میروند با جشن روزی پرزیدنتی رحمونوف جشن میگیره، ما باید هم نور یا اشکار کنیم تو اینکه ملت خودش بفهمه که کیان. ولی که بعد ما سر میکنیم اونایی که ای آلمان پل روی کردن، در تاجستان خونه ها خریدن، در یعنی که ایرپورت در پیجو و در گیجو خوب دیگه فهمیده ایستن همه بچه‌ها کدومی که هستی در 102 در قزاقستان خونه خریدگی همه اینا رو اوستا یعنی که برنامه میکنیم تو اینکه ملت مردم بفهمن که شما کیید، شما چیکار میکنید، شما با چی کارها مشغولید و یعنی که دیگه آمادگیت هدف چی بوده است. یعنی همه اینا ان شاء الله که روز به روز برملا شدن میگیرن تا اینکه مردم چهره‌های اساسی پشت پردگی شما را بیشتر و بیشتر و بیشتر و خوبتر و خوبتر ان شاء الله که بفهمن. خوب، امیدوارم که در این چند وقتی که یعنی که در پخش مستقیم ممکن است که اشتراک نکنیم، چندین کارهای زیادی از حرکت هم داریم که باید ما صورت بگیرد، چون تا نهایت سال چندین نقشه های داریم که اون نقشه های داخل حرکتی اون نقشه ها باید عملی شوند و این کارها واقعا هم از نشستن و از نوشتن از کارهای زیاد طلب میکند که باید این کارها را انشاءالله انجام دهیم و ممکن است که هر یک چیزی که خداوند یعنی که برای ما تقدیم میکند در اون خیر است و انشاءالله ما امیدواریم که این یعنی که چیزی که چند وقته که برنامه میبریم ماجر دیگر نمیشود به سبب و علتی یعنی نداشتن اون چیزی که امکاناتی که براتون گفتم دیگر شرح میکنیم تکرار کنیم. خوب، دیگر به همون خاطر ما یعنی که وقفه که در برنامه میبریم ماجر میشود. شما میدونید که همه وقتا از مهمترین وقتایی که ما زیاد کار میکردیم در نهایت سال بود، چون مثلا اینا مثال برنامه میبریم ماجر برنامه دیگری زیر ضربان دیگر، ولی فعلا که چون در همین وضعیت قرار داریم یعنی که به همین شکل یعنی که حالت و وضعیتی ما شد دیگر یعنی که آینده در دست الله هست. بار دیگر میگم امکان دارد که یعنی که از آغاز دکبر شروع کنیم و امکان دارد که از نهایتی همین نوامبر شروع کنیم. اگر یعنی که امکانی که برای ما الحمدلله الله موفق میکرد حتما ما کارمونا دوباره یعنی که شروع میکنیم تا اینکه ما با عمل کردهامون ان شاء الله که با هم انجام کاری بتیم که این رژیم یعنی دیکتاتوری رحمانوف هر چی تیزتر از قدرت دفع شود.
ولی برنامه دیگر اصلاح انشاءالله که به همون شکلی که بود ادامه پیدا میکنن. هیچ کمی در اون برنامه ها نیست. میدونید که برنامه آنلاینی کمتر شدن، اگر برنامه یعنی که منتجی و برنامه این باز بیشتر میتونن باشند. به همون خاطر یعنی که در نگاهی برنامه بعضی برادرایی که برنامه ندارن، تنها همین پخش مستقیم از برنامهشون، خوب اونها در اون نبودنشون احساس میشود، ولی نبودن ما احساس نمیشود. چرا؟ چون که ما برنامه‌های دیگری داریم که یعنی یکی از برنامه‌هامون منبر مهاجر است. برنامه‌های دیگری یعنی که ما انجام میتیم ان الله که همیشه اون برنامه‌ها انجام میگیرن تا اینکه ما بتونیم بیشتر و بیشتر برای تحرکات کردن انجام کارمون خوبتر شود. و در قضیه اون چیزایی که در تاجیکستان برای رسیدن الحمدلله هم اون چیزی که مربوط به تلفن ها و رسیدن معلومات و کارهای بود با بهترین شکل انجام شدن الحمدلله. یعنی که حدودی همه اون چیزی که باید به تاجیکستان برفت همش رسید، غیر از سه تکی اون هم در یک قضیه دیگر است. یعنی اون باید که اونها برساننشون، یعنی که تکمیلا خریداری شده است، همه آماده است و تنها منتظری خیلی امنیتی ها میخواستن واردی ما شوند. فکر کردن ما احمقیم، یعنی که میتونیم یگون کار کرده، گفته تمامی کار کردن، ولی یگون کار کردن نتونست اسیاتی و مقامات امنیتی کشور، چون که ما میدونیم که دیگر چیکار کنیم. یعنی که افرادی عجیب غریبی را جو کردن در ما، افرادی را که خوب گویا که ما میتونیم اونها را باور کنیم، اونها را جو کردن، اما هم خوب کارمون را توسطشون انجام دادیم و فهمیدیم کی هستن، چیکار میکنن. خب دیگر این قضیه به همین شکل فهمو هست و ما انشاءالله کارمون در تاجیکستان در همه آن جایگاهی که باید انجام تیم یعنی که انجام دادیم و انجام داده ایستادیم و در آن هیچ کوتاهی یعنی که نمیکنیم. پس خوب، برنامه امروز همچنانه که گفتیم زیاد طولانی نمیتواند باشد. ما همه آن چیزی که میتونیم در یعنی که انجام عملهایی در مبارزه انجام داده انشاءالله که کارهامون رو انجام داده ایستیم، از نگاه حرکت، از نگاه سیاست، از نگاه برنامه‌های یعنی که اطلاعاتی، برنامه‌هایی که باید صورت بگیرد، کارهامون رو ما الحمدلله که انجام میدیم و در این هیچ شک و شبهه‌ای وجود ندارد و شک هم نکنید. کار ما انشاءالله که به همون شکل یعنی که انجامی کارمون انشاءالله ادامه میتیم. و همون مسئله کامپیوتر که خب اینا جمع صحبت داره، میکروفونی که باید زده میشه در اون کامپیوتری که برای مونتاژ است، کامپیوتری که برای برنامه است، یعنی که تا به حال یک کامپیوتر باید میرسید که اونم نرسید، منتظرش بودیم. کامپیوتر خریداری شده بود ولی قیمتش خیلی زیاد از نگاه آوردن رسیدن یعنی که تا اروپا را بود، به همون خاطر یعنی که دیگر نرسید و همون شکل هم خوب فعلا ایستادگی هستیم دیگر. یعنی که مسئله کامپیوتر میتونیم بگیم که اصلا نرسید است، یعنی که دیگر یعنی که قضیه به همون شکلی که بود به همون شکل باقی مونده است. خب حالا فعلا به همون شکل هستیم. خدا کند که یعنی که بتونیم همون هم گرفته تا اینکه کارمون با بهتر و خوبتر در قضیه یعنی که چیزهای زیادی است که توسط کامپیوتری که برای مونتاژ است یعنی که کارو انجام باید بدیم. و این قضیه‌ای بودن که انشاءالله براتون گفتیم. بیننده عزیز گرامی، دیگر از این بیشتر براتون گپی نداریم بگیم. تنها اگر برادران و خواهران و افرادی که امکانی صحبت کردن در برنامه داشته باشند، یعنی برنامه ما میتونه تا 2 ساعت زیاد تا 2.5 ساعت ادامه پیدا کند. از این بیشتر ما دیگر یعنی که برنامه‌مون درست طولانیش نمیکنیم. خب منتظر برادران و خواهرانی که یعنی که صحبت میتونن بکنن و میخواهن صحبت کنن انشاءالله که ما منتظریم. خوب، سفر بله سفر صدا است؟ صدای صدا نیست، صدا رو نمیشنم من.
سفر صدا نیست. خب 7 پلوس 70 بله. 7 پلوس 70. السلام و رحمت الله و برکاته. خداوند برادر محمد اقبال نگهبانت باشه. پروردگار برادر محمد اقبال سلامت باشه. برادر محمد اقبال به خدا قسم او جمعه گذشتگی تا این جمعه را فکر کنم که همیجا عیبی رحمانو باشه یا عیبی مردم. شیشتم فکر کنم برادر محمد اقبال قسم به الله کو عیبی یک من عیبه کو دمی پلدارای تاجیک میبینم برادر محمد اقبال یکم هر کی گپ زدن نداره پلابتی در اصلاح برای تای ادیال بشین تماشا کن چی میشوه. یا تاش برادر محمد اقبال همی جای 70-80 گاو داره، 2-3 ماشینی 5 تا نداره. کی کی زنگش زنی میگه پل ندارم. باز بگوش که یا ماشین اونجا ارزونه که بیا برا دنگس پلا میوه. ای پروردگار هم در این دنیا زهری تنه دوشه و هم در او دنیا پروردگار خدمت کمک نمینه. خب دیگه این برادر محمد اقبال قسم به الله اولش پروردگار انقلاب شید. برادر محمد اقبال یکم باید همی اوچسکاوی ها را فهمیدن در کار برادر محمد اقبال. این مثال قشلاقی ما برادر محمد اقبال 5 اوچسکاوی علی شده باشه کو او 5 ترمی های کو همی گرد و نحم و همی قشلاق کی بز بود کی نر بود کی چی بود باید ما همش باید فهمیم اول برادر محمد اقبال کو در گرد و نحم ما کیه برادر محمد اقبال. برادر محمد اقبال یا برادر قسم به الله در تاجستان بود جیان ما پرسیده است که خیلی توقعی گفته است که ساز های گفته است که من هم که حسرت دارم که برادر محمد اقبال که یک بار قطعا برادر محمد اقبال من گپ زنم برادر محمد اقبال. این مردم به نام الله هم که رحمان و جنبه‌زار شدگی هم برادر محمد اقبال. بله. یا برادر محمد اقبال شعر انقلابی نوشته است. همین قایکم به خدا قسم خودم خوندش نتونستم. اگر این کار باشه پرتامش خدا دیگه بار خونش برادر محمد اقبال پرتاش میخونم. پروردگار زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. یگان چابروز درمد یا قبول کن یا که همجا مونم معلم جا بیست. تمام انشاءالله که هستی. خب بله برادر گرامی فعلا کسی نیست وارد شد. اگر صحبت کردنی باشد اگر صحبتی دارید در قضیه های عمومی که صحبت کردیم مرحمت ما هستیم فعلا. یعنی که اگر هر برادری که میخواهد صحبت کند مرحمت وارد برنامه شد. چون که دیگر میگم که امکان دارد 1 هفته 2 هفته 3 هفته حتی هر وقتی که یعنی امکانی برگزاری برنامه من شد تو هم وقت دیگر یعنی که غیر قابلی نمیتونیم دیگه برنامه کرده. و هم خاطر فعلا هر کسی که میتونید بدرید صحبت کنید. ولی ما کارمون انجام میتیم. تری نیست که ما یعنی که برنامه منبر مهاجر نشید دیگه دنیا با آخر میرسه. ما همین لوبو خیلی رحمان فو باید چنگرک مونه پدن علتا. ما کارمون انجام میتیم. یگان راه نداره رحمان. ما کارمون اگر گفتی گپا میگن که همین آدم کور باشه قوت ده جای دیگهش میروه. اگر یه جای دیگهش نقص داشته باشه قوت ده جای دیگهش میروه. این یعنی که فکر نکنه که نبودن برنامه منبر مهاجر یگان ضرر داره. البته گفتی گپا ممکن است که فایده داشته باشه نبودنش. ممکن است یعنی که کارهای دیگری انجام بدیم تا اینکه ان شاء الله انجام کارهامون انجام بدیم. اگر نگاه کنید او قدر مبلغ نیست. 6 ماهی برنامه منبر 750,000 روبل یعنی خوب دیگه 1250 یورویی یعنی که چی قدر میشه وقتون دیگه باید فکر کنی. یعنی این همه قدر گپ است ولی امکان داره که در یک عبیدشون یا اوژنشون پلا مصرف میکنن.
خوب ولی ما کو دیگر یگان خوجه خارجی نداریم. همونایی که میفتن خوجه خارجی داره، همون خوجه خارجی دک جوان که ما پیداش کنیم قطیجون یک چخ چخ کنیم یکی ای توجیک ده اونو را اگون کار کرده میشه و گپ زده میشه هم خوجه خارجی را. خوجه خارجی ما همین ملتن. خوب بله بله خب فعلا میتونید که توسط واتساپ اگر کدومی که در یعنی که توسط برنامه داخل شده نمیتونید توسط واتساپ بوری چیت صحبت کنید. خب در مورد کانی بادام یک نامه رسیده است. انشاءالله که ما نامه هایی که رسیدن روشن کار میکنیم. هیچ مشکلی نداره. در قضیه لیدی غرم نویسید، یعنی که در قضیه یوسف رحمان نویسید برای که معلومات خوب دارید. مرحمت نویسید. در هر موضوعی که یعنی امکانی صحبت معلومات دارید نویسید. خب رئیس بله خوبه. الحمدلله خوبه. بله سیاست مدار نیستی محمد اقبال، در سیاست گم میزنید. معلومات دینیت خوب است، همون بدین گپ زن که چه میکنی به سیاست دخالت کرد. بیا سیاست همین رحمان سیاست مداره. بله سیاست مدار عالی درجه است. اکه گوش که سوال وقتی که مسئله قضیه با ایران بود، چرا یعنی که حقارت کردن ایران، ایقا پرابلم کردن، چرا این کشوری به همه معلوم کشوری دوستی در نخونه که همتری میگفتن و حقارت میکردن، چرا با اومد با ابرد ندوباره یعنی که این کارو تشکیل شد؟ همین ای سیاست مداری پیشوای گوش کن. اون وقت در نفر بودن در ایران که بستو همین سوال جواب ای سوال نگریز. همین سوال همین کاری رحمان و سیاست مداری بود. بله سیاست مداری به درجه عالی است. در وقتش بودن نفران در حکومت ایران که آنها با همین فتنه دست زدن. تو یک سوال میتی جوابش گوش نمیکنی، آدما رو میبری. خلاص اینا گبزه همون آدما در حکومت فتنه بازی کردن. امنیت تاجیکستان این فتنه آنها رو آشکار کرد، فهمید، بس کردن. هر یک دولت امروز فهمید که راهبری دیگر آمد، راهبری که سیاستش فقط سیاستی با طریق آشکارا، با طریق مراسا، با طریق برادری و برابری امروز قبول داره ما و سیاست برادر. خلاص یعنی که در سیاست طالبان تغییر خورد که اول گفت که من قبولش ندارم، با اومد قبولش کرد. ایران تغییر یعنی امروز طالبان را جناب عالی تاجیکان دستگیری دارد. طالبان در وقتش اگر که دخالت پرزیدنت تاجیکستان نمیشد، تاجیکان را ممکن بود که عموما نیست کنن، رفته در پنشیر. همین سیاست بود، همین چیزی بود که پیش دست ممکن 50% ممکن 40%. اکه بستوخی اکه هازی بگوی همین توجیکو در افغانستان فقط در پنشیرن. در افغانستان چی؟ همین موقعیت افغانستان میدونی که در افغانستان چند قد پشتو چند قد تاجیک است؟ سوال داخل. با از روی معلوماتی که من دارم 40 میلیون تاجیک است. افغانستان خودش 40 میلیونه مردک نیسپیشی مینیا. افغانستان خودش 40 میلیونه. ایگه پناه هم 40 میلیون همش تاجیک. خلاص هم 40 میلیونه. انا که پس تو پنشیر فقط تاجیک گفته ایسته. فهمیده ایسته؟ یعنی که برادر من ممکن نداشته باشم اون معلوماتی که با اون درجه باشد. عموما شماره تاجیکان 40 میلیون است. اگر 10 میلیون تاجیکستان دیگر ازبکستان گیریم ممکن 20-25 میلیون ماند. مقصد همین پرزیدنت حرکت کرد که تا اندازه باشد. طالبان در اول مقابل تاجیکان مبارزه شدید داشتند. چهل با کدام اساس با کدام عقل جناب میخیزه طرف طالبان میگیرد؟ ای پوتین با کدام عقل طرف طالبان را گرفت؟ عقل پوتین کمه ای رحمانو؟
وای پوتین مقابل امریکا اون چی که مقابل امریکا و اروپا هست وای دستگیری میکنه. یعنی که طالبا پروتفی امریکن برای همکا پوتین دستگیریشو کرد، درست؟ و طالبا امریکایی رو برآورده پیش کردن، اروپایی رو برآورده پیش کرده از سرزمین. انا که درست. خب پس یعنی که برای چی جناب اولی امریکا رفته، یعنی که امریکا 3 بانک اویله را در تحریم قرار داد؟ اما ما خودت سیاستمدار نیستی، گفته که همین مقصد که این جناب اولی تنها نرفته است. سیاستمدار تو برای چی؟ ما سیاستمدار نیست، ما یا میگرانتم یا مهاجرم. گوش کن، افغانستان 40 میلیون گوش کن محمد اقبال، گوش کن. این یا دولت نمیدونی چیه، خود دولت نفهمیده است چی گفته است. یک تا گفته است که تو میگم ترامپ برای چی میگه که برای که زیدی امریکن طالبا. خب خلاص همین طالبا کی به قدرت رسون؟ سوال پوتین به قدرت رسون شو. سوال اینجا پوتین حرکتش بود، پوتین حتما اینجا اشتراک داشت. یکمین دولتی که طالبان همچون دولت شناخت این پوتین است. خلاص کم نیست. تو برای دم بگی بهتره که برای دم محمد ستا وابشه کو با خدا قسم رنگی چی میگن بمبای بمبا بیا کو گابزا یک کلوبی. سلام علیکم به خدا. سلام علیکم. یا دقیقه برادر کلوبی. واقعا وقتی که ما از نگاه سیاسی میگیم دولتایی که یعنی که کشورهاشون بهترین سیاست ها را پیش میگیرن، یعنی که شکل کار و شکل ادامه دولت داریشون کاملا معین است. رحمانوف نه سیاست زور میفهمه، فقط سیاست قتل توجیکشی را، فقط سیاستی که اون قدرت باشه. چخیل کونه کدام سه تو بوتی زور میدونه، چخیل غرام خربزه را مونه، غرام کارتوشکا را مونه، یعنی که گرم راست کنه، این تری را میدونه، مردمش گشنه مونه، مردمش کم بغل کنه، مردمش مهاجر کنه. این سیاست کشتن از بین بردن گیتلر قدی این سیاست نمیدونه، سیاست آدم کشی، قتل، کشتار، مهاجر کردن، بدبخت کردن زور میدونه. نه که سیاست جهانی به یه شکل کجایی که وارک کو من شرم میکنم ام تری پرزیدنت داشتم، والله شرم میکنم. بیا یک کلوبی. السلام علیکم اکای محمد اقبال سوزی اکای خوبی سلامتی و خوبای سلام خدمت با کل همین مبارزه میرسونم. نه مرده که کوزی خندیده استای مقصد این خنده مطلع خنده کده استای نتری یا نمود میخنده که درنی طرف شما آیا نه که برنی نخلی مانیکنی برنش طرفی کدومی که رو پروش بندگی نقل هم ویدیو را بگی برو گابزا بازیدیم یا ای بایی زوب کش امرای ماوری سواد سیاسی نداری نمی کنه بجیق باشی بخیر نتری دیگه نمود گابزوزی ای اسلامی سوال بتان اسلامیش هم نمیدونی، ای سیاست هم گفته سای سیاست هم نمیدونی، روی توری مهاجری که در همجا ششتگی رو تا سیاه پدنالت همیش نمیتونی شیطانی رم کردن نمیتونی اقلا کنه بجیق هم درگی تماشا کن. خیسته ما سیاست ما ایش ما وش ای دین تربز پرزنیکی تربز پرزنیکی خربزات پرزنیکی کادو ای دا سیاست چی دا خولا دورا برواده پول سیاسیش کستای دعوت توبه کنم خدوخی دانومت بام برم الو خیلی بسوادی تاری تو پوشا ناو دیدستم دا خیلی عبادی تاری ای نامی برامدانی چوپیکو برامدای پول نی با فکرم کم بیان امو لسیدنک شوری تو زایده و خجازی پاشم نبرواده ای به پاشم اولی لیسیای ولی کم ترمیل سمیل باید یکی خیچ میکنه کو وجه کنم شوه یکی میبرنش باری دیبه تایم شوه هم تم تایم تو صدقه رو تو میشم نمی خوبی کنه میتونی نمی کنه بجه گندگی نکن این یک طرف کجانه انا ما مقصد همون چی که نوشته بودی اوزی دایجا برو وردیش مقصد با منفیتی اویلا همش زدم رفت که چیزی هست نیست لکه دیدمش که او دو خطا کردم راستی گفت درآمدم یاد بر گپ زدن نشی بگمت که اکم مقصد مسئول چای نوش اجا خیدم 60 چند بده 30 چند او برنامه او دو فینا دا 60 چای نه خطا نفهمیدم دا ایسو به سوالی اکجا خیدمش
یگان چیز نیست، حدش درسته. مثلا آیا باور دارد که رحمانوف شریک استراتژی امریکا رو با روسیه عوض میکند؟ یعنی که شریک استراتژی که با امریکا میخواه برای با روسیه را، یعنی که روسیه را کیدت میکنه و امریکا میره و مقصد. آیا باور داره که رحمانوف شریکی استراتژی امریکا را، یعنی که این امکان نداره این مسئله؟ برای چی؟ به خاطر اینکه رحمانوف اکای محمد اقبال ای اولاد نوسرم ای دکونای یگان تایی اولاد مردک نیست، ناموس وجدانی مردکی نداره. این همی بته شوزی کم طرف جیر نیای پوتین در زیوترش بته نمتایی با پانی کونه قطی نمو اویله اولاد یمون نوسرمش میگیره پانی پیش ترام میبره. نمیبینی از که عزیز مورا که نمخواهی دستوش به دومنکش نمخواهی دستوی نام ترامپ هم چکه مرحمت شومدی با زبان تاجیکی و با زبان یا ما نمو دیخدش میگرش ای اولاد دکونه ای اولاد بخدو کو یگان نیده ذره باور کردن در کار نیست. من ایسر ایچ میگم امیره کرد اینا کنیگو کرد. من شخصا آدمایی که کماندانایی که ایمینا قربانی چولش در نظر نمیگیرم. برای قربانی چولش رنگ همی تروزو های رنگ همی ما خدم 11 ساله 12 ساله 11 یا 12 بودم ده والا علم همی دوره که قوات سلطان اوزتی بود کو در گاسینسا پیشی گذار مونای پیشی گذار مون اومد نموجا مقصد پاتسان خیلی مایده نمو اکو بود امو ورمیا مقصد جیپوشون قطی اومدنی تاوتا اینا کی اومده پالکونیک بده نه که پالکونیکش میگفتن همین قربان چولا اومد همین صندوق قبر رفت طول بعد همین قمردم غلاغولا کرده سوسه خیلی که پتنی مایده دیگه پای کور برمون همیت چی ندادیم. انا مو کورو را من نام همیت دادستم که همیت که قربانی چول یک همی ممالی هر دش دکونان هر دش همی سمیه قربانی چول ایدینی رحمتی سلطان چول سوز بوده پسلد نیورمی دولت چول تمام. اینایی اوجی سلیمان خیانت مقصد یکون کسر نومردی کگی نیست. کشورش هم تری انا نایی باقی مونده استالین لوشاخرش این همی رنگی اولادی نمی امام علی اوخین انیگو که میگه که تنجی اورومی صلح و ثبات. ناو دوره قربانی چول ده یک کس یگون این امر کمی آورد میبرد ماشینی کونه را میدادش ماشینش هم میگرفت. اینایی دوره ده ماشینی کونه را نمیورش میگیرش میروه گپ نمیزنی. این خوشی سالی 92 چوپلوسوی خویا وردارو و خویا لیسو همت بدونین در دوره بیسپریدلی یک خوب دیگه مایدک کم ترک همو بیسپریدل هم بود نکی نخلی رحم داشت میگرفت جای همو چیزی نوده کنه میدود وزی میگیرش میبره محکم میکنه میگوید زنک میگیری گپ نمیزنی گپ زنم ده میبرونن خوین میبرن 300 قطی محکم میکنن خیستیم بلندم خیلی زونتون گفت که همو اشور و فسین که پشم برو ورده ولی یک کمش برو مده ولی یک پشم نبرو ورده نه اوله سیدستایش ایستوه جی های بعد برادروی مقصد برادروی همی التیموس بخدو بی همی ترسه کم ترک ایدیلتون مایلی ایروده جانکنی نداری ایروده هیچ نداری نه کمی غیرتی مردکی تا کم ترک زنده کمو چلیکه یا چلیک همی بزنش آزوده ده بزنش همی دنمی کارتینکه همی ایسلو چیزی را میبینیش همو گلاو نیاموی در همی شکوف همو زدنش بگی دلو با شکوفش میدونه که همو زدگی در همو شکوف او فایده داره. نایده سری امره ماوری ای وطن دوری غیرت نمیکنی که بخیزی برای نه که همی غیرتی مردکی تا همی ای درگی نشون تا همی چلیک دادم یا لایک اونا شو برا نمیو یا اس یتیم ببینه تلفن ترا که تا کدام دولتی تلفن ترا ببینه بلا مرغ شیده رفت اینیا برو بانو میخدو اما قدری قد نمیکنه تخم نمیبرین مردک نه قد میکنه نه که تخم نمیکنه اما چه کم ترک نموشی مردکی تو نه دا گیجو یا توجیکی خدتای باسنی توجیکی ختم بره نمی شای کتا جام بکنی نگیری 5-6 نفر دیگر یا 10-5-6 ماشین دیگر
میره یا کم بغل نمیشه خودش تو قام برو گپ میزنه نم خیلی پروست بستن نمو شایکتا اگر تاجیکستان رفتن نتونه که همون شایک قطعی میگه لایک بزن ما بگو متناسم دلی بده میتونی یا دولت گرفته همه مونا گویدشتای همه کار مونا کردشتای بله نمره رنگی قنچ خوب یا درگی نبخیده چلیکوتون نمتاری میکنن موتیت میکنن هیچ کار کنه میتونه این رئیس رئیس بود رو مدگی نمیدونم با چی میگوی رئیس اینمی چی میگوی چی گفتنی با خیلی من خواستم همه آدم قطعی صحبت کنم این شایکیو باندیتو بلیتو سوکیو این یک حیوان بوده صدقه گپ شود یک چشمه کن پدری تو با 1000 بار نعلت من بعد ممکن پدر رو آدم خوب باشد لیکن پدر نعلت تو چی حق داری یک نفر پدر لعنت گویی بر پدرود میلیون بار نعلت پدر نعلت بیکاس بر پدرود نعلت اینا مو قاینار دوری اما قاینار دوری گپ یا قگاب میزنن مردکش قبولش که من ایپرا باشم تو مرا پدرنالت بگو من میگم گپ نیست که من گپ من اسلام میکنم من ایتاری وجدانی مردکی دارم نه که تو بلای بینوموسی را زوان توبه کم خدا ولی نه و سویجیه به پشمای نگاه که پشم برو وردن ده یکی میبراند نه اون باری زای سایی یکی اوز تایی نه اون کرپیش نمیبرویا پاسره نکی کی میشای زای سایید میشای سونجام کنی ده باری پاسلینکا باقی در همون یالو اکاجون تماشا دارم بخدا بلا اکر همین ناله آوازی من برور همین حرامی پدر ناله شنواد حقارت نکه حقارت وای کرد تو مرد باشی باید میگفتی که پدر نالت نگو تو مرد اگر خودت مرد میبودی میگفتی پدر نالت نگو من نه یگان کسی حقارت کردم نه یگان کسی یگان سخنی بد گفتم وای حرامی پدر نالت من پدر نالت رحمان فی پدر لعنت یا آدمی پدر لعنت حمایت کردن دلالت میکنه که تخدت پدر لعنتی یا آدم آبا چما او امامعلی را پدر لعنت گفتم می پدر لعنت یعنی که مادر به خطا را حمایت من اگر حمایت کنم رحمان فا پس من پدر لعنتی پیتوخم تو باشی تو بله حمایت کنه همتاری فرق نداره تو شاخدم نداری بگم شخصی که حمایت تو احمقی من پدر تا حقارت کنم حقارت اگر کسی که رحمان فا حمایت میکنه گوش کن پدری تو چی گناه دارد ما یگام پدر فرزند برای بد تربیه نمیدهد پدری تو یگام گپ نگفته است پدری تو شخصی بزرگ بوده است که تو را یک معلومات درجه عالی معلومات دینی داده است و آدم دستاین اوژنی که همین خیلی فرزند معلومات هیچی نباشه یک معلومات دینی داده است که بسیار خوب است معلومات دینی خوب است عالی است لیکن پدری تو امروز تو یک کس حق پدری تو یگان گناه ندارد لیکن باید ابله وقتی که من یک شخصی که فکر عقیده یگان کس را یگان گپ نگفته است گپ درباره هر یک آدم میره من باشم چی او همین خودش باشه اگر رحمان گوش کن پگاه هر یک نفری که برای مقابل تو گپ زند وای پدر لعنت میشود این نفری که این صدقه سخن شود سخنوی این یک ابله خوینی یک ناکس است با صورت برو تو شهر میدان با صورت برو ای پدر نلت صورت برو ای بر پدر رو برادر محمد اقبال یک مینوت ممکنه من امورا ایجاد سوالش پرسم یا بار وانومی شیخ میدرای یا بار وانومی ایو میدرای ایو اصلا کنوجه ایو اصلا کن اوز میگه که حقی پدنعلت نداری گب زدن چوه که این من دنمی جا من گب میزنم اکاو اپاوما میبرن رحمانوف میزنه حق داره امو رحمانوف من عیب کم باید منم قپایوکی سمیه ما بگیره برا سوال داخل رئیس همه آدم جنایت کرد در کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان با جای الله میگه که ولا تزر وازره وزر اخرى یعنی با گناه هیچ کسی دیگه جواب نمیگه اما یعنی که هر کس در گناه خودش جواب میگه آیا جنایت من کردم
حق داره که برادری من خواهر من عذاب بده. سوال گوش که محمد اقبال همین نسبت هر نفری که پرونده شده می شود و کروک سویاز دارد همون کروک سویازش مقامات حق دارد تکلیف کند پرس و پاس کند جای تو برادر محمد اقبال ممکنه یا سوال گشتیم امیرا این قانون است این قانون اول من یه سوال حل امی نداره حق گوش کن اکای اصلاک گوش کن یا سوال گد بتیم سوال تا بکنه که امی سوال جواب نداده است طبق قانون امیر رحمان هر یک نفره که محمد اقبال موافق قانون هیچ کس حق نداره که یعنی که از نادانستن قانون تر از جوابگری جنایتی آزاد نمیکنه. شریعت اسلام میگه که عذر بی جهل میده. یا شخصی که نمیدوند شریعت میگه تو جواب نمیگویی برای تو بی سواد بودی نمیدونستی. ولی زکان امروزه میگه نیزنان زکانن یا 118 طبیعت اتویسنوسی تر از جوابگری آزاد نمیکنه. ولی نگفته است که ندانستن زکان یا مخالف قانون کار کردن اوچتا پدرتا مادرتا ببره جزا میتیه. یعنی این چیز مخالف قانون عمل کرده رحمانوف خودش. در کدام سیاست اومده که در قانون این قانونان اگر یک نفری که در جستجو قرار دارد یک نفری که نسبتش پرونده هست دولت حق داده است که کارمندهای مخصوص آنها را تکلیف کنه با آنها صحبت گذرانه. برای شما یک نفر از صحبت نمیکنه میقفه میگیره برای در پدبل رسش میکنه زنگش میزنن برای ابله میگه اگر نمیگه بله اوچتن جا تجاوزش میکنه. چی میگو؟ اسفراده کردن دکونی بودم کردن یگان جنایت نکرده جنایت نیست کاگی نیست برای ابله و درسیه قرار داره میگه اگر نه یا یک اوچجون تا تجاوز میکنیم یا 50,000 روبل روان کن. این میگه طبق قانونه. سوال هر یک کارمند برای هر یک رئیس جماعت برای هر یک کارمند مقامات تو جناب عالی بها نته واقعا قانونی کارمندی بهترین هست یک کارمندی که نخواه همی کار در غرم شوه نخواه همی کار در پنجکین شوه نخواه همی کار در ایستراوشن شوه نخواه همی کار در ایستراوشن شوه نخواه همی کار در ایسفره شوه نخواه همی کار در جرگتو شوه نخواه همی کار در ولایت خورغنتپا و ختلان یعنی که همینا شوه یه منطقه از نچید این فرمان جناب عالی تایی که همی تا بکنه باش که فرمان جناب عالی طریق خطی میبرد. جناب عالی خیلی فرمان احمقانه ندارد. فرمان جناب عالی طریق خطی میبرد و وای فرمان رسونده میشود. چون سخنی که تو میگی در اون فرمان نیست. فرمان جناب عالی بود که برای لایک دیگه لیکن در شهر نویا رفتن این فلانچا اومده تمام مکتب برای اونجا قطار کن. حتی برای سفرهای پرزیدنت نکنه تانی کارا را. رئیسای ولایت شهر نویا من سپارش دادم قطعی حتی جزا هم دادم. کودکان را میبرن در قدر فرمانی جناب گوش کن محمد اقبال و چی میکند؟ چی ندیده است پرزیدنت خواننده را ندیده است کودک ندیده است ساعتهای دراز شمال خنک برف باران هموگا پاگو تست پیشنگو کپری طلبه مکتب چشم رهبر دولت ده حتی خاک پاشیدنی میشه. من کردم این چیزا ما دیگر در یکان شهر نویا را نمیدیم. اوخی همی کار کرده است کو پس چو همی که میکنن همو کار اگنی значит فرمانای ایره در فلانشون زدگن رئیسوش کی زور است значит همه ای پدن علت این فلسطینی محمد اقبال گوش کن من با همین سوال خودت جواب دیم سوال جواب گوش کن محمد همین سوال خودت من جواب میدم. یک نفر میبرد تو ایشون قوری همین تعریف میکنه تو معقول میشوی همین سخناش را تا آخر گوش میکنی نمیبری سخناش را. من میبرم تو اقبال میگم تو معقول نمیشود تو منه میخوای که تستر یکان گپی بد گویی تستر وای کنی همین همه با ما منتالیتیت ما همین خودت بیام میبرم قوری ایشون همین میفورد گوش که یک بار گپا الحمدلله هیچ وقت من توصیف و تمدیح مدح دوست نداشتم و دوستم نمیدارم.
من مخالف این چیز هستم خودم. یک تا دومش که هیچ وقت یا آدم وقتی گپ میگه و گپش نمیگیرن در تریبون میبره گپ میزنه و گپش نمیگیرن значит زدگیشن. فهمیده سه؟ من هیچ وقت نخواستم و نگفتم که یگان کس تعریف کنه. برای چی دروغ میگوی؟ این خدا بترسه که این خدا بترس نگو این گپا نگو برای من. برای همون خاطر یگان گپ نداری در حمایت کردن نمیتونه رحمانوف. ایتر حمایت کنه خود داره هزارها تاش در زندان رحمانوف. همین همراه خان ظریفی ایت در بیشتر رحمانوف لیسی. محمد اقبال یا سخن میگم گوش کن. همین تاجیکستان خاکش به خیلی دادن که بردی دیپلماتی تاجیکای. یکی برد 30 سال زندانش کرد. سیجفر اسموزاده وای با حمایت من باری مهاجر ضرورت ندارد جناب عالی. من باید چی حمایت میکنم؟ خیلی ندارد تو گیجو میبره گپ میزنی. ندارد تو گیجو میبره گپ میزنی پشتی میگیری. من گپ میزنم مقابل همین نفرهای بیسواده که با زبان تاجیکی حرف میزنن میبرون. همین من نمیدونم همین کانال خودت ما مهاجر چی هست در همین یوتیوب های ما یکم میبرود برای که یک ناویگیری میخوش نویدن یک چی برای جمع ما چوپی جون برای جمع کوی بانوموست وطندوست میلدوست نجا لایک میبونن چی میبونن با صورت میبرود. تو مردک با صورت میبرود میگو ما مردک تو من مبارزم تخدت ببرو هوای برود ما میبرم قطیش اگه تو خواست نه نبرو تو خواسته است که یه آدم دیگر با بخپا رحمان رو برای زندانی کنه ما نمیخوایم این چیزا. ما میخوایم چوپیکو لسکو حمایت. اول از زندان میترسن چون مبارزه میبرود. آره تو چی نمیترسی میبروی گپ میزنی وای چی جایی مبارزه وای ممکن یک سگی که ممکن همون فرزندش کتیش گپ زدن التماس بس گیر نمیشوه کجانی با خدا ای باید صدلو در تو پای بدهی ای باید صدلو در تو پای بدهی در گوری باقیه کجان در روانی الله گوشت کستیم لایکو تانا فرومش نکنه نه. سلامت باشید. بله بارک الله. خوب برادران گرامی در گذاشتن لایکاتون رو خیلی کوتاه نکنید. 292 لایک و فعلا اشتراک کردن 517 نفر در نظرسنجی. در گذاشتن لایکاتون کوتاه نکنید. لایکاتون رو گذارید و 204 نفر دیگر مونده است برای 227,000 نفر شدن. محمد جان تقایف بله بعد از اون سیزون کمر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و رحمت الله و برکاته. بله خوبه سوزی رکو سلامت باشی برادر محمد. بله هم بخشش این گپ درباره رحمانوف یعنی قبله طرفی ترامپ گرداند. یعنی که باور داری به همی که قبله را گرداند موسیانه؟ نه نگرداند است. برای هیچ گاه شوهری طلاق زدهش نمیپرتوید. پوتین تنها نمیگذاره. اگر وای ننگ و ناموس میداشت اگر وای طرفی ترامپ میگشت برآمده مراجعت میکرد که شهروندای من به جنگ اوکراین مجبوری روان نکن. این گپ میگفت. وای تا حاضر طلاق زده است عروسی پوتین است. بله به همین خاطر من باور ندارم که وای طرفی ترامپ گرده. اگر طرفی ترامپ که گشت یک هفته نگذشته جمعش میکنه پوتین نابود میکنه. بعد درباره اینجا در آمدم گپ نه رفته بود کدام آدم یعنی بزرگ است تاجیکستان رای کردن. همین شما گفتید بودید اما آخرش گوش کردم. همه برادراتون برآمده گپ من برای همین گفتم گوشی فلک کار کردن که مردم با چهره براین گپ زنن. این آدم پیروی اونها بوده است. چرا چهره وی هیچ کس نمیدونست تاجیکستان رفت و گرفتن محروم کردن. برای چی؟ برآمدن دعوت او باگشتم این گپ این گپ یعنی که تمای برادرای اینجا گپ در گپ است. گوش کنید شما همه حق میخواهید. حق نخواهید من برام بازی. وقت از اونی که با چهره گپ رفت حال کم نوار هست در اینترنت دارید ببینید. محمد اقبال محمد تقایف
حسین اشرف خائن گفتن که اینها مردم چهره به دعوت که ما چهره به مردم دعوت داریم، اینها یعنی من دارن، اینها خائنن، اینها انقلاب نمیخوان. از زبان حسین اشرف ما گوش کردیم. معلوم شما خائن گفت آدم. چرا آدمی که درباری آنها بود تا امروز و نامعلوم بود، چرا وای مردم مجبور میکند که برایم با چهره گپ زنه؟ اگر مردک باشه در اینجا صحبت کنیم. من اینجا جنگ نامدگم. گپ اومد بیاید جواب کرد. چرا آدمی گروه 24 نامعلوم بود تاجیکستان رفت است، امروز وای اخراجش کردن، یعنی پیش کردن و یا محکوم کردن. برای چی وای تا امروز نامعلوم بود و چرا حسین اشرف مردم با چهره گپ میزنن؟ او آدم قبولی سیاسیش گرفت رفت ازبکستان. گوش کتاب بگو مطولی ده بعد بفهمی بعد ما نمیشناختیم تو امروز کده گپ زنه. ما در حرکت اصلاحات خان بچه‌ای هستن که تمام نمیشناسیش، یکی کارش انجام داده است. ما کارمون دیگه با آشکارا نیست که ضرر رسونیم به همه آدم در حرکت گروه 24 بود، رفت تاجیکستان، رفت ازبکستان، پناهندگی آلمان داشت، رفت ازبکستان تاجیکستان گذشت. در تاجیکستان مقامات امنیتی 3 ماه بودن، خطیب با مقامات امنیتی برگشت دوباره آلمان اومد، گفتنش که همین کار تا بس که نک با هم نکر. گفت نه من کار میکنم امروی اونها. بعد یک گروه رو آوردنش چه یکون کاری غلط نیست. گفتنش که نک دیگه همین کار. گفت نه من همکاری میکنم با مقامات. چیکار میکردم؟ باید میموندنش میستاد. بچه به همون وقت این گپ نشنه کردن. آخه همین وقتی که اومد اول ای پیشش گذاشتن بس که همکاری تا با رحمان. نه کدام سیاست مدار با عاملا میکنه. گوش کنه رکا محمد تقوی گوش کنه. یک آدم که گپ میبره و گپ میبرد، شما با همکاری میکنه. یک دقیقه بس. برنامه ما موضوع رحمان فای اگر یگان من میدونم، من گفتم اینجا من جنگ نامدگم. ما شما خائنیم، مردم میگن با چهره نبرایم، ما شما خائنیم. نه میلاد بدونه بس برای من لازم نیست، مهم نیست کی من چی میگه. پس این گپ شد گپتون قبول محکم میکنیم و من از تمام جوانان میپرسم و خواهش میکنم که یگان انسان با چهره برآمده صحبت نکند. خود وای از آسمان چکیده باشد با اون آدم عموما با چهره، با ویدیو ویزو، با گلاسه های ویزو صحبت نکند که وقت ضرر خودش است. به همین خاطر من همین لوبای آدم اکو درش گم میزنم. فهمیده؟ لوبای آدم من همین برونن وای کسلی روحی میگویم، وای آقی پدر میگویم، چیزی گویم گفتن گیرم. من یکان تش نیستم الحمدلله، ولی باید مردک مرد باشد. وقت از اونه که دبرش بود برآمد ده با چهره باید گم میزد. وای مردم دعوت میکنه بیایم با چهره گپ زنن، یعنی آدمای گروه خودشون تو امروز نامعلومه. وقتی که تاجیکستان میرد نش میشه بعد ما میشناسیم که یا 24 محروم کردن، یعنی دفع کردن گروهشون. با چی معنی داره؟ برادر محمد تقوی فهمی یک کپت میگم، من لو هر کسی را که میدونی بپرس، من تو امروزه با یگان انسان با چهره، یعنی که حتی در صحبت‌های غیر عادی هم با تلفن با ویدیو گپ نمیزنم. میگم به ویدیو، یعنی وظیفه منه. من هیچ کس نمیخوام چهرهش ببینم و هیچ کس نمیخوام که یگان گمانی بد حتی از من بکنه. ولی تمام برادران مبارزه از اول مبارزم تا امروز گپم تغییر نکرده است. به چهره ببرو گپ زن، به چهره ببرو گپ زن. حتی مخالفت من با بعضی از برادرها که گفتی گپا همین بود که تو چرا میخوای که با چهره گپ نزنم؟ میگم من نمیخوام که حمایت کردن نمیتونم، همون آدمی که با چهره گپ میزنه پرابلمش میکنه، من خودم نمیخوام که پرابلمش کنم. این وظیفه من است و همیشه گفتم و میگم با هیچ وقت با چهره برآمد نکنی. هیچ وقت تا وقتی که شما در اروپا هستی با چهره برو گپ زن، غمی خشتمند نخور. همون یوسف دبری حسین اشرف بود، مالا میگوید که وای آدم با یعنی میگوید که با چهره نبرو گپ نزنم. کو برو اینجا شهر تو مردک باشی برای چی؟ توی چی مالایف تو امروز نامعلوم بود و کی بود و 24 بود است. من نفهمیدم که خیلی آدم 24 بود است. تو میبروی ما میگوی که شما خائنین، با چهره مردم ما دعوت میکنیم شما من میکنین.
مردک باشد اما یوسف برو اینجا صحبت کنه گپ زنه که چرا همه خیلی گفتن چرا محمد اقبال من یعنی که مردم میگویم که چهره شما لازم نه ما خواهینیم چرا برادر محمد تقای خواهش میکنیم در این مسائلی که بحثی اکو خواهش میکنیم همه جوانا از دست رفتن نیست جای برنامه شما تنها هیچ جا رفتن نمیتونه در اون مقابلی رحمانوف هیچ کار کردن نمیتونه از دستون هیچ نبیا همه پس پنجره برن محکم کنن کی انقلاب بکنه من و تو من تو برای همین اصلاح شوم همون آدمایی که خودشون مبارز میگیرن یک همین یوتیوب گیرون که برو همین گپا بگو شما یکم پرابلم نداره من برو آمدم این گپا 10 بار گفتم من اونا گفتم که значит فهمیدم اونا قبول نکردن گفتم همون گروجستان با یک آدم کسل روحی بود است هوای چلوسین کردن در کار این که گپا ازنم برو آمدم والله که چلوسین میکنه اگر مرد باشن اگر توجیک آزاد کردنی باشه اینجا در روی گپ زنن یعنی اشتباه هاشون برون بخشش پرسن ما یکان کسی نه یکان گنده کردیم اینجا با فقط خطاگیشون گفتیم ما خدا خواه انشاءالله که هم ما درست میشه سلامت باشه برادر محمد همین بعد رحمانوف هیچگاه پوتین رو ترک نمیکند اینو فراموش نکنید برای اینکه روسیه و آورد به سر قدرت تا آخر میرود و نه ترامپ پسند میکنه نه دیگر پسند میکنه همین شوهری همون طلاق زدهش پوتین است ما باید همه با وطن برگردیم اینا یک باره کنیم که همه تجاوز کردن اینا فهمیدید پگه جوانی توجیک میرود که زنش تجاوز شده است خواهرش تجاوز شده است همین به خاطر پول کارکنی همین 4 طرف دویده گشتن یک سم کار کنیم گفته آبروی عفت مادر و خواهر و اهل بیت از دست میدهند بعد اینجا با یک آدمی حرام به خطاب کردنی هم در بارش دینا ما صحبت کردیم من و شما یک پنجکنتی اکنون مقالهش من خوندم گوش کنید اکا من برآمد است گفته است که وای خوجه خارجی دارد باز رفته گفته است در مسورکه چیز میخورد از زن همون خوجه خارجی خر فلان کند چرا من با پول نداد که من مسورکه برفتم انا گپ گوش کنید چی خیلی گپاش همدیگرش با زید است فهمیدید آدمی که خوجه خارجی داشته است پیش مسورکه برای چی میرفته است برای همین ملت توجیک ملت سربلند توجیک این 7/8 حرامزاده نامش چی بود که کی را ایدئولوژیای ملی بود نامش وای معلمای کشور که ما مجبور کرده ویدیو کرده است وای من خوب میشناسم یک وقت ساعتش بیاد بعد من نشر میکنم وای کی بود گشه فهمیدید برای اینکه وای من بلاک کرد و اگر مرد می بود میبرامد با من گم بزد که تو خائن گفته رحمانوف خائن من تروریست گفته است من آزاد گشتم اگر من تروریست می بودم همو چقدر من دفن میکردم رحمانوف تروریست که امروز بازار پنجکنت آتش داد رفته تمام جای بنزین زده آتش داد وقت از آنه که بازار در میگیرد چرا یک چیتش در نمیگیرد همه جای بازار در میگیرد چرا از این فرمانی رحمانوفی پلیده اویله رحمانوف کدمی باید بازار بسازه برای هم خاطر و بازار گرتنی بودن پنجکنتی ها پیش کردن 10 سال پیش بود همون اما خیلی اسب آدم رای کرده بود اونجا با کمتر ننگ و ناموسی پنجکنتی ها بود 10 فش کردن با خدا پیش کردن چند ماشینای جیپ آمده بودن بزرگی هم ما میگیریم گفتا مردم خیلی نگفتن رویتون ما هم زندگی باید کنیم ما هم نفس داریم شما همه گرتین با چی میفوره شما با آخرش رحمانوف کارش کرد بازار را آتش زد مردمی پنجکن اکنون فهمیدن خویلیسا الخصوص فهمیدن که رحمانوف کی بوده است و همین خاطر تو مادر بخطا انشالله رحمان ما با سری بلند به وطن برمیگردیم حتما تو بزانو میزنی بخشش میپرسی اون تهمتای کردگی تا یعنی پدرت توی آخ کردگی اون تو بود تمام چیزا نش کردگی تنها تو را خویلیسان رحمانوف پشتیبانی میکنن اما مقالات من دیدم قریب 70,000 آدم خونده است 10 کس توی دستگیری کرده است
اما دا احمقه که فرد و دراشون رحمانوف تق تق میکنند بعد به قدر گپای محمد تقویف میرسن. تو اگر مرد باشی مردم شریفی توجیک گوین که محمد تقویف خواهین با چهرش برامده وی رحمانوف تنقید دارد، یعنی برزیدش برامدگی است. تو میخوای محمد تقویف خواهین میگویی تو برو با چهره ما شناسیم تو کیستی بعد ما تو رو پشتیبانی کنیم. مردم توجیک تا این درجه ساده نشوی هموطنان عزیز. تمام گپای وی دروغ است، همش دروغ است. من پدرم به نهایت دوست می‌دارم، فرزندی که از همه زیاد دوست می‌دارم پدرم من است. رحمانوف 5 بار رفته خانه‌های ما رو ویدیو کرد. خانه‌های ما شاید اما قشلاق نگناد و همه خانه‌های یعنی عادی باشد، فهمیدید؟ عادی ترین خانه‌ها باشد. 5 بار رفته ویدیو کرد، باز دلش تسکین نگرفت. 6م بار رفته ماه سپتامبر ویدیو کردن که همونجا هم خانه‌ای گیریم گفته رفت پدرنوت گیر نفس همین دنیا رو پول و مال همین دنیا رو من به تو لعنت کرده الله سپردم. به همین خاطر ما به خاطر پول و مال و خانه در نبرآمده، ما به خاطر الله به خاطر این مردم آزاد کردن برآمده. شرم نمیکنی تمام جای غصب کرد گرفتی میروی اون خانه با ویدیو میکنی، سگات میرون ویدیو میکنن. من شما با خطاب کردم که به زناتون پیش پدر من نروین. غملیتای بیناموس بشرفه. بازار پنجکین تا 100% رحمانوف فرمان داد آتش زدن مردم از وطن به وطن شوند. فهمیدید؟ مردم وای گریزان دارد، اولاد حرامزاده زیاد شده است. مردم میخواهد که مردم پریشان شوند بروین تاجیکستان رو ترک کنند. حالا این بازار چینه حالا خانهاتون زده میدارن پنجکینتیا. بعد اون وقت خواهینگویی بس میکنین و لیچکا با برنامه فکر مینویسن که اکا دادر تو در حقیقت راست بودگی. تا امروز من ترسانچک نام و فامیلیم نمیدونم نامم کیه. من میخوام که تو رو تشکر گویم. تشکر حاضی بگوی تو. بعد لازم نیست زنت تجاوز کرد، دخترت تجاوز کرد. یک محیط 100 تا دختری تاجیک تجاوز کرده است. این اولاد 50,000 زیاد شده گیرند. اگر 10 تا جوانمردی تاجیک رود با دخترای رحمانوف آشنایی کنند اون جوانمردای تاجیک اولادشون خیش رحمانوف میشود اتوماتیک. به همین خاطر حساب کنین که یک نفر 100 دختری تاجیک نادختر کرده است، این اولاد چقدر شده گیرند. فرد و جوانای تاجیک به وطن برگردن شما دختری باکره نمی‌یابین نعوذ بالله. بله برادر محمد سلامت باشید. وطن اکا نجات دادن در کار. این اولاد حرامی دور کردن کار. بعد یک گپ دیگر فراموش شده است همین گویم بعد تمام. میگه که رحمانوف کنه طرفی ترامپ گردانه. باز اگر محمد اقبال یک مراجعت کنه ترامپ که تمام اپوزیسیا یعنی بزدی همون حکومت مسلح است. ما میخوایم که یک دولت ما مسلح کنه. اگر مثالی گپ من گفتم ترامپ راضی شود بعد کنه طرفی ترامپ میگردن وسط فویزا. فهمیده؟ میگه محمد اقبال دستگیری نکن. به همین خاطر این حال هر حال کنش طرفی پوتین با طرفی ترامپ نگشت اصوله. همین بود. هموطنان در این صحبت کنین. السلام علیکم و رحمت الله. الله برکاته. برادران گرامی وقتی که من میگم که قضیه های یعنی که دیگر مسائل یعنی که در اینجا صحبت نکنید منظور از این است که ما با یگان کس نه دشمنی دارم نه یعنی که هر کسی چیزی میگه پس رانی که چون که حسن بصری را آمدن گفتن که فلانی غیبتت کرد بهترین خرما را گرفت براش روان کرد بعد گفتن که امیر حسن بصری روانت کرد بعد گفت برای چی کو به خاطر که غیبتش کرده خواست که امیر بتیا در دنیا یعنی همین خچز داشت روانت کرد تا اینکه تو بگیری تا اینکه یعنی که تو غیبت کردی پس در آخرت چیزای زیادی از تو میتونه بگیره هم خاطر یعنی که همین کار کرد. پس یعنی که غیبت کردن ما اگر ما درست باشیم یعنی که غیبت کردن ذکر رو که اخاک بیمافی یک برادرت اگر ده همین چیز باشد تو بگویش در غیابش تو غیبتش کردی اگر نباشه و تام گپا بگویی تو بهتانش کرده. این حکم شرع است. این من نگفتم. این
یعنی که حکم شریعت اسلام است. پس در این قضیه باید هر یک هممون باید احتیاط کنیم. با همون خاطر ما هیچ وقت یعنی که مبارزه من بسید رحمان و فای نه بسید یگون کسی دیگر. ای که من چی میگن الله سبحانه و تعالی یک تای خالق ولی سه تاش میگن. خالق موتی یک تای سه تاش میگن. اگه ما کو بکیم رسول اکرم بهترین پیامبر خیرالانام بود گفتنش که ای محمد اعدل عدل کن. حالتی که رسول اکرم حیاتش برای امتش بود ولی بازم گفتنش که عدل کن. ای محمد عدل کن. ما کیم؟ ما امتی همونیم. پس همه چیز برای ما میگن بیگذار بگن. ما مهم که صادق و خالص در نیتمون در عمل کردمون در مبارزمون خالص به خاطر الله به خاطر وطن و دین و ملتمون انجام بدیم. ان شاء الله که هم یعنی که شاهدای الله در زمین بنده هستند میفهمن و الله که معلوم است که همه چیز آگاه هست و هیچ چیزی پوشیدن از اون نیست. پس من از این مسئله یگان نبود خیلی نه آزردم نه یگان مشکل دارم با کسی. مشکلی من تنها با رحمان است. سزان کمر دولا سلام علیکم زریعه دوام تمام شیده می گپ از زیادی میکشونه اسم میکشونه اوتم تام بس که اگر نه آخه نه سرش میگم کبوی شخصی را بر برنامه کنه بکنه گپ بزنه سری موضوع گپ بزنیم بله گپ تمام شد تمام شود اون به هر حساب میریم کوتاه سری مسئله میریم درباره با ترامپ و با پوتین روابط رحمانوف سیاست زیرکانه های کنشانی دو طرف میزنه دو طرفش میزنه سیاست چه بوده شده است حکمرانیش 35 سال شده بوده شده است این نمیشه میکنه این نمیشه میکنه شما یک راوی کنه شما هم دست بکشه هم رو بگردونه بریم نمیتا میره تا کنی قیامت رحمانوف 35 سال تا 70 سال در حکمرانی میکنه میزنه وقت ایران تطوری میکنه میبره کنشه دست سری عربو میزنه میبره در ترام میزنه میبره در چین میزنه میبره در پوتین میزنه میبره در ازبکستان میزنه سیاست چه میبره مکر شدن در اوزت بزه بای نمیدونم برای چی یگون خیلیش بقب که اوزت بزه بای که اوزت بزه بای خیلی تری اقامتیه نمیدونم برای چی گبزر اوزت فقط خیره میایه یعنی همون گپی که میزنی میخوایم و شیش بفهمیم یعنی که توضیح بفهمیمش بله اوزت بزه بای که گبزر صداد نسازی خب بیا ایسر بدرو من خطا گپ میدیم ایسر بدرو 10-15 منت پس زریعتمون بدرو من خطا یکم قبول میکنم کسی گپ دیسه باشه میکشمش خطا قبول میکنم ایسر بدرو خب وطن 665 بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته سلام و رحمت الله و برکاته جستی استاد الله خور کنه آدمی را که در رحمانوف صدقاً خدمت میکنه یا که دیده و دونسته طرفداریش میکنه در همین روز جمعه پروردگار خورش کنه چه خیلی که همو اللهم آمین میره که زد حرام مرد به هر مشکل رنگ نمی زار و دیگه شم تاری حرام بمبرن او برادرایی که قتیمای خدا برکتش بوده و قوتشون بوده خدا نگهبانشون باشه استاد بهترین بود برنامه بهترین بود نه که اول سخن همی چی را بگم برای نمو میون کجاله بود استادم قدس برداشتم گفتم بدرول قطیش یا سوالکش میکردم استاد نه توجیکستان چطوری قانون استاد تو میگه که هم قانون کروگ میتنه چی میکنه ایسوسو میکنه زم کنی تی کروگ نمیچه گجا در قانون جنگل ای توجیکستان ده کیه هم میگه قانون ای هم بگه که من برای سوال که با چهره بگم من با چهره میبرم تی اگم نماینده ای دولتی ببرم نماینده ای دولت برایم در سرین کورچکه ششم تا بگم من نماینده دولتم قانون هسته ببرم با چهره هسته هم تریودم نه دولت نباشی یا من یا مهاجرم گمه خریده اینجا پرتگنی چهره خطی مردم هم میگوی که میخواه که یکان کسا کشف کنه تو اینکه یکان بگه قانونی ما دیده سمه خیلو میگه با چهره برویه نمی چی میگین ایواش ولی خلاص نشیده بود شما طرفداری رحمان احمد زور میزنین که هم چهره خطی قانون چطوری قانون در توجیکستان قانون باشه این مردم از حلحوله که ایسای بونه امریکاوی سوسه کرد زمین مرز قرغیز میگه قداده توجیک
بو زمین گرفت چی کرد توجیک میگه قزمین داد قرغیز بو 705 گکتار دیگر اینا دادش بر رفت گویا که ارنده در توجیکو زمین نمیرسه بو 705 گکتار دیگر نام رادیو آزادی نشرش کرد همو قایمو قرغیزا گفت که 705 گکتار ما گرفتیم گفت ارنده او در کور نیست اوخی وقت چون میلیون گکتار دورم بیشتری رنده میگیره تمام هم پشکیش هم درد دو هم ارنده بود نام تا یعنی مشید بر رفت کنه قانون کبرایتت گبزه کنستیتوسیا رو شگرفته روز یا پیشوا موندگی صف میون کجالا و پدنانچی اون هم خودش یا پدنالاتای کلتور نگاب نمیزنه خودش باینم ترید میبره پشتیبونی میکنه روتون سیوپات همه غلوم اینام رتبه داره غلومای هم بکنه تای رتبه شنی بکنه غلوم استگی های چی نمی توریوش غلومی انا استاد سری موضوع میگذاریم بهترین موضوع مونده استاد نگاه که گویا که میلیارد دلار ده شرنامه کرد سمالیات میخره و غیر کره میکنه درست آب نداریم برق نداریم نه که پول داریم که برای اویله را سامون ایر چی بخریم سمالیات بخریم هجومی پول چی با مردم برق نداره در پایتخت برق نداره اومدم روزانه میگه که در شهر هم میتری میشه و ای نمیشه این اوخی در پایتخت برق نیست نه که در میلیارد دلار میروان هواپیما برای اویله را میخرن این را میگن دولتداری اویلوی هیچ کد یکا گفته نمیتونی او سمالیاتو با 100,000 سومون 100,000 دلار خریده نمیشه و او با 100 میلیون دلار میشه و خریده و تمام تجهیزاتش همجا ما خوندم استاد که همجا با همه ابسولوژنش سمالیاتو بوینگوی نیمه چی بوده با استاد گوش کردی هم را تماشا کردی در گفتی که حدود 14.3 میلیارد یعنی که مبلغی که 200 چند میلیون دلار فقط برای یعنی که کوبی گاله یعنی که چی میگن اون چیزایی که زیر زمینی هستن برای اونها که اونا شرطنامه کرده است ولی شرطنامه های میلیارد دلاری برای چی برای خریداری بوینگ برای که بوینگ برای سامون ایره برای اویله برای اون میلیارد اومده بوده ولی برای یک اون چیز دیگه اومده شرطنامه نیستی برای روغون نمیتا میرم طلبه و روز شویتساریا روش میکنه پولا پات پولی سرما را دیم ما در جهان بین یکم دیم بازی داریم یکم بود باز با گفته دیمش کیسه میگه او یکی اوشه چوتانی توی بچه گفته چه رسما دیم کیسه اصلا ما یکمیم در جهان همین سرما در جهان ما یکمیم لوباخ تونتی ما یکمیم بغض کنوی تلو نقره همه چی 700 تا شرکت خیتویی کار میکنه و گم میخرن در اونجا اونم کنده سن آخی برده سن پول همجا راست همون شویتساریا میروه و امریکا و لندن همجا میروه بله 3 میلیارد دلار برای سمالیات 14 تا سمالیات باید بخرن 3 میلیارد دلار یعنی اینو برای میدونه که پولش میبره میدونه که موجر میبره میاره موجر باید برویا بروه تا اینکه لوگوی خیلی حلا شکرش انجام بده سلامت باشه درسته خدا خدا سمالیاتو تکنشه با یگم او لوی میکنه یگم سنیگه تلاش میکنه میروه و این اینجا دا گپ دایی میروه استاد گپ دایی میروه که چرا پول برای برق نیست برای آب نیست مردم ای بی اوبی را مرده سن همه ای بی اوبی را گو و مال خود چون توبستان نگاه کنی همیت سال ده 365 روزه با هرکه 150 برنامهش ایروی بی اوبی ای بی برقی ای نمتری ای ما نداریم همی چیزا چی میگمش همی او برق نداریم میفروشش آخی چرا امرا نمیشه و یکم تست پس کنین اقلا سال نشین بطره کنین مردم ها بتین جای کار نداریم همه من پول شدگی های
این اینا برو این گپ زنین چی با این تریشید هم میون کجلا میگه پنا میگه بگیریم برنامه را اوسو میکشم میبره پد یگون تشنم یعنی سترا گنم برنامه چوت که است هم رم که برنامه دم چوپوز درومد هم بقپش پدن علتا خلاص زنده و سلامت باشید خدا نگهبان دوستو خوب برادر او کی روی کرده است 7+70 یک شعری همون علامه اقبال است که این البته همه میدونن این شعری عادی نیست یعنی همون غنچه خوابیدش نرگس نگران خیز همون شعری کهنه علامه اقبال لاهوری است. خوب برادر وقتی زنگ میزنید گپ زده است من نمیتونم کی را بکشم با هم خود وقتی میگم تو کی صبر کنید واتساپ значит صبر کنی چرا چون که من نمیتونم که وقتی کی گپ زده است ترام گپ زده بود من نمیتونم ترا بکشم یعنی که دیگه کس قبول کنم برای چی به خاطر اینکه امکان نداره. خب در همین قضیه به همین شکل هست خیلی خوب پس ما قضیه را به همین شکل خوب برادرانی که هست میتونید که وارد شید یک بار 10 کس میدروی بعد گفتی گپو میبروی همه دیگه اگون کس دیگه نمیدروی این حوزی هیچ کس نیست در برنامه یک برادر 7+70 تمام نه در واتساپ زنگ بزنید سو بله واتساپ الو بله السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله بله اما یوتیوب تون بکشید بله نه اویدیو زمان مردا که بروماد ایری هوا میخواستم گازانم شد خودش در مهاجرت بو پاک کدیسی بو کلیسی کدیسه رحمان فاروق سیو خیلی که وظیفه شونه ایو باید کمتری کنن وظیفه لسه کمتریه خیلی وظیفه را میدونی باید اگجو باید بشونی مورم جمع هستن تفکرم تماشا میکنن آریا زنک مهاجره کی آریا همین وضعیت تا بگو وضعیت همین زنی مهاجر بگو ممکن همین خودش یعنی که بفهمه که این رحمانوف چرت با این مردم چقدر ضرر رسونده است در همین وضعیت در همین مهاجرت چخله همچون مادر زن امیره برای ما بگو این در مهاجرتم یک سال شده کودکم دارم 4 تا کودک دارم این بچه ها میروز پدر به عسکری میشه این عسکری میبرن هر دو شایی که برای 18 ساله میشه شرایط ندارم که بگیرن داخلش کنم از کودکم دور اینمی توالت میشونی میشه در 65,000 روزی که اونجا داشته باشم میرم کار میکنم با زیادی اگه کنسم شوام گشنه و تشنه بمونیم در سر بکنم که زوری میتونم که چپا میگن در راه میبرویم من میکنن دکمنتات کنی گفته این دیوات سنی چه حالی مهاجرتی بزنکایی که هست ای حالش خدا راست شگرای مسلسره ای بطره با چی کارو رفتیستیم مثلا همین گپا را گپ زده تو اینکه همین مردک های بیناموس بیدار شوند تا همین مردک بیناموس بیدار شود که اینمی زن مادر اینمی خواهر ما اینمی اپای ما اینمی از همملت ما که یعنی که برای یک زن برای یک خواهر مرد اگر کشته شود شهیده این معنی توجیک برای نمی خواهر برای نمی مادر اگر که اینمی برای عزت شرف یعنی کشته شد من شهیدم اینا را بفهم هر یک مرد اینا گوش کنید خوزی کو در این میرسی کوز مرد شدگی نیستم ایا طرف نگو میکنی خیلی دلت میسوزه میگی ها خیلی هم ترشیسته یکی کوز مرد کوم توجیکوی موکو وحشت چه بگم تا پریدت دیرانه بینا که توجی که خودت پل داری کو ای خفوش میرم میزنم میگیرم من پرتو فرید میکنن ایلا و نایران میکنن از مردکو دایوس شدگی انده ایجاز آنها که میومد که ایشو که باید مو بخریم ایشو که باید زندگی کنیم در کوارتیرش درو وارنم یعنی کوی دروغاتی میکنن ایتال شرقی استی کوروش از خیلی مردک کجا قیمت دیگه تری مردکی مونده نیست ایا طرف نگو میگم خوب میکنن میگم بکشاشو کمتر شورم تریو ایا طرف هم زنکو از مردک شدگی یعنی مردک زنک این مردک شدگی این هم یا تشخیص مردک شدگی میگم که انده دست میگم چی بوشو برام نیست کنم و اولودتی خلاص شوم مایل ما برام انده پاتوم سندرش زندگی کنم ببخشید سوال باید نتیمونه که شوهرتون در کجای ندارم شوهر ندارم چند سال چی شوهر نداری؟ ایده 2021 سال آخرش بود از دنیا گذشتن؟ نه زنده با زنده جدو شدیم نمیته یعنی که علت چی بود؟ مهاجرت رفتن چیکار کرد؟ یعنی بیکاری برای چی؟ نه ولی
просто извращенец بود. وقتی عرق میخورد 17 سال خاطر زندگی کردم. دست وقتی مستش خیلی سگی حولی ما چپشید ایریم سبب دیگر نتونستم که خاطر زندگی کردم. گفتم این پرمات شده پس بخزد دو دختر دارم، دو دختر شایز نسیلی بود کنم با ما چی زندگی کردم در اینجا. یعنی که از دستای بیکاری را عرق میخورد. ای دستای چی کار میکرد؟ پروادنیک بود شروع کار میکنه، شروع کار میکرد. من نمیگم که ما بیزیب زندگی کردم. کار میکرد، اوزی را کار کردیسته. اوزی بخیر با همون سود بازی کردیم، خونه و درمونه گرفتیم و همسایه ما همون میبیاید چون چند تا زن گرفت دوره در اونجا. من گفتم کم خطی در اینجا در این خودم در این غریبی آمدن. وقتی که سود گرفتن جدو کردن خونه و درمه دادن توالت همون نداشتم. مجبور شدیم خیستم آمدم اصلا که کودکم در توالت یا همون یا زندگی خانه ما پیش برم. کی خطی کودکات میسته در تاجیکستان؟ اپا در خانم. خلاص سلامت باشه مادر گرامی. خداوند آینده این ملت نیک بگردونه و تا اینکه آمین نگم که اکا جون نگم که دامی غریبا دعاشون مستجاب بشه پروردگار دعا میکنیم شب و روز نماز نمیکنیم قبول گردم که مو خلاص شد میزونیم و کی باشه و کی انشاءالله انشاءالله میرسه رو روز این پیر شیم بود اکام همین روزه بود بات مردک شدیم این ما تا گذیر است این میدونیم تو که دوام میکردم خدا همه وقت شما سربلا باشه شما را بیاره به هم سری مهاجره و با هم کم بغل را که یه حدیثه تاجیکستان همه که تبلیت کشتگی همه نرکمه همه قنچق شدگی همه جواب شدگی هم بوده کوی دینگی ایتی شف اولی صرف کرده گرمی کارو باشونه چی حال روز زده اونجا هیچی حال روز نیسته میفهمم همینطوره 100% میگن همی گپا را. بله انشاءالله دعا کنیم مادر گرامی هیچ وقت ما ناامید از رحمت الله نشه. ما میتونیم کرده بگو انشاءالله ما چپا میتونیم کنه هیچ وقت خسته نشه. انشاءالله او روز میرسه و او روز امکان نداره که نرسه انشاءالله. سلامت باشی مادر گرامی. الله حفظت کنه. خداوند به فرزندکات برسانات الله هم خوشی های زندگی را نصیبت کنه. خوب بیا کو سیزانی کمر بیا. سلام علیکم. اگه نمیتونستم ایزانه که بکشم وعدت که بدم که خیلی بیا گبزه سیزانی کمر اوز نمیشنم اوستا خوب بله بله واتساپ. و علیکم السلام و رحمت الله. بله السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله الله شما را نگهبان باشه. همین خدمتایی که میکنی پروردگار در نامه اعمالت آمین نویستگر بود که الله رحمت و مغفرت کنه پدرته و همین مینداری خدمونه و اهل و علمونه برای همین شما سلامت باشه برادر. دولت ای دست رفته است ای التماس همین دولت یک بلو کرده که جمع گرد کردن در کار انشاءالله الله شما را سلامت مرد برحمون سلامت باشه. جمعه نیست ای بله سلامت باشه برادر. بارک الله. سیزانی کمر داملا سلام علیکم و رحمت الله. همین موج امروز مقابل من کارکای سودت به هر حساب صبر میکنیم انشالله که سر موضوع میم کمی سر کردم شروع کردم که ذریعه تلفنم خاموش شد یعنی چارچم خاموش شد دیگه نتونستم که علاقتون قطعید معذرت میپرسم. سر موضوع میم ما گفتنی بدم که رحمانوف برای سیاست های خودش هر چی کاری که فورا میکنه هر چی روحی که هست میکنه که در سر قدرت بمونه و این اولاد گرسنه این مردم این کار دوام میتیه تو اگر 35 سال تو نیست یا نه
همین کار تونست یا نه؟ بله. همه را کشت، همه سیاسی ها را ایبین برد، همه را زندانی کرد، مردم پامی را بدخشان قتل عام کرد، علی بدک یارا قتل عام کرد، در چو گیراندن، آقای درآمدن در چو گیراندن. ملا عبدالله یارا همه را کشت، عبدالله نوری را رحمتی را زهر داد. اینا با کی گره بگومد؟ غفور سیدایی که در بر جان بجان شما برد زندانش کرد. سید جعفر بیچاره سید جعفر کی را؟ عثمان زاده برد پدیجی زندادش. برادرای عزیز رحمانوف رحم در سر فرزند خودش ندارد. این فرزند خودش میبره برای همین خودش تهمت برای چی دوستم نمیتیه وظیفه را بگه بیا بچه‌م بشید دیگه من که خسته شدم تو که من شیطانگری کنم بیا قیقت شیطانگری کنم برای که نمیخواه ای آدم نمیخواه که قدرت برود تو نمی روزی که همین نفس در قرطقش همین میره و میایه این مردم از ظلم میکنه مردم تجاوز میکنه داملو یه سری قدرت رفتنی نیست و نخواهد رفت تو مردم به خدا داملا و گفتن نمیشوه والله بالله قسم اگر همه که رسانه در بورش گپ بزنن نمیشوه تو دست به گریبان نشیم از یک دیگر گذری نشیم خیلی محمد تقویف نه که یک سال پیش چیش گفتن نامش چیه روحیش گفتن این گفتن داخل هم نرم میگند بخیز بگم روحی میچی مشکل نداره یعنی کیش کتره قبول نداره روحی بعد دل نگیره چی همین کینوی دوری هم تو بس سر جد نمیخواد سر یک میز بشینه صحبت کنه باید زیدی ای بریم و ضرب زوری کنیم ضرب زوری نکنیم با جنگ جنجال نکنیم رحمانوف با گپ هیچ وقت از قدرت نمیرود گفتم که دو برنامه پایان که گفتم که مردم هم تبلت کگی شیدگن هم کمتی شیدن گفتی گپای نجو نزن برادرای عزیز این تبلت کوی که در تاجیکستان میتین یا یگان خاصیت خوب ندارن مردم جوانی بگیم همو جوانای ما همشو لواتت کار شیدگیان باور که داملویا را همه تشیدگی های نسلی که به دنیا میایه یگان تش به کمبودی نیست داملو طفلایی که به دنیا میاین همه یک کمبودی دارد یگان چی کنترل نیست برای تاجیک گه نمیتین ریخ نمیتین هر چی که اومد سری ملت تاجیک از همه که طرف تجاوز شده ایستاده است به همون خاطر این رحمانوف برای منفعت شخصی خودش دستر فرزند خودش رحم ندارد ولی که با شما نمیدونم ونجی دروازه پامیری میخواستی چاپلوسی منی یا که غرمی یا که خرغانی فایدهتون ندارد میره در مکالی و بلاگراش برامدن که در مکه میگه یک شهر درباره شیطان بگو میگه او را چی اونا برده در مکه و مدینه رساندنش دیده ولی فکر به الله قسم اگرم که خراب کنی خاموشی در پیشه که وقت حکم پیغمبرش منن میگه قبولش منی اگر نه همون صدای امیده بر زندان کرد با برماز با چاپلوسی داره اونا ببین حرام زاده رعد معرکه به هر حساب دست جمعی فقط ضرب زوری گرفته از سیاست که ایستاده از ضرب زوری باید مقابلش بریم نه ترسی ایمرده نه ترسی آخه هم 10 کس میبریم 100 کس میبریم 1000 کس همین ملت پشتون را نگاه که همین هزاره و توجیک ازبک در همین پوچاق چهارمغز جا کردگی هست برای چی؟ برای کشتار دادن نه ترسیدن زدن امریکا را پیش کردن همین توجیکات میگن بره میگن حجیره کلوبی میگه با خدا کلوبی شو میگن میگه کلوب میبره کلوبی خطو هزارا را میگن بره مغولیستان ازبکا را میگه بره ازبکستان والله قسم دوره نمیخواد حکومت که ایستادن این رحمانوف برای منفعت خودش رفته و اون دشمن تاجیکان هم وقتی رفته است معامله کرده است طالبان را در تاجیکستان در معچید آوردن درآورد احمد مسعود در میفروشه امر صاحب تنی میفروشه فرزند خودش میفروشه برای منابع خودش به خدا قسم به همه کارا مینه او تاجیکای افغانستان در همین دبلو شد و فکر کردن میای طرف یا حمایت میشن و در بلای زدن که دیگه و همون شهید با همون پشتونا اگر معامله میکردن والله قسم این دمر بدن بیچاره خیال کردن که میخواد یکو گپای تاریخی میزنه ما تاجیکان دنیا تاجیکستان روسیا همه که تاجیک بچه تاجیک تروریست اکستریمی زده مردم در اروپا غریب و مسافرن برای حق حقوقی خودش دعوا کردن تو چی ای تاجیکا چی میگی تاجیکای دنیا تو تاجیک بدبخت ترین آدم در روی دنیا کرد همین تشو کردی 4 میلیون تاجیک رهریز پارزای لعنت به همون تاجیکایی که در همین مسافرت و ای رحمانو پشتیبانی میکنه لعنت به ذات همون تاجیکایی که در مسافرت ای رحمانو پشتیبانی میکنه لعنت با مفرست من نمیجا مرچه ای بچه ای به همین مهاجرت شما سبب تو والله بالله تعالی قسم رحمانو فای که ما مهاجر در و در خانه بسر شدگیم همه را ایدسمو میتیم دیگه هیچی نمیمونه ایدسمو یگان
ای بچه در دوام 10 سال اخیر زیاده از سطح انویدیا و سطح امنیت و سطح پروکراتور ساخته است. پدر نعلت یا تمکتیب نساخته در دیهوتو. کبره بینه در دیهوتو در جمع کتیب ساخته است. همه که منطقه نایب بدخشان و خطلان بینه در جا ساختن مکتب زمانوی 3 آشونه 4 آشونه انویدیا برای سرکوب کردن ملت تاجیک، برای ترس ملت تاجیک. بخیز مردم دیگه وقتش نیستک. این خیلی و آرامی نه رحمانو مردی خوبه ای تره اون بفهمه نه ای و خوبی نمیفهمه. بخیزه دنگل میگیره، شو میگیره، یروق میگیره و دیدی سر بسرش ندگو جنگ کندر کن. در کدام منطقه عالم نباشیم بیای بریم به یگان مرز بریم نجویشیم قطیش جنگ کنیم. هیچی گپ نداره. آخی مردیم خواهین کو خواهین مو میگن وطن فروش کو وطن فروش مو میگن کو بینیم کیه وطن فروش. وطن فروخت کیلوی وطن فروخت با چین کمری وطن اینمی الکتریک تویا که چیراغات و میکشن نمیتیه تو 2000-3000 سومونی مجبوره که بخری. یه برادر سر تو تجاوز داره به خدا قسم نمی سر تو تجاوز داره. این همی قگه گفتینیم دوملو فقط برای رحمانوف فقط با جنگ، غیر از جنگ دیگر راهی دیگر نیست. با کاغذ بازی، با پورتومان بازی، با ترامپ بازی، با پوتین بازی این اصلاح نمیشوه. اصلاح رحمانوف فقط جنگ است. این همی قگه گفتینیم دوملو به خدای تعالی مسپارم. سلامت باشه برادر، سلامت باشه. خب بله واقعا هم دهشت است. دهشت. پس دهشت تنها و تنها باید با بعضی از حالتهایی که ما و شما یک جایگی با هم بودن انشاءالله که هر چیزی که ما میتونیم کارمون انجام داده ایستیم. خب بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. برنامه ما هم چند دقیقه دیگه تا نهایتش ماند. در گذاشتن نظرسنجی 641 نفر و 343 نفر یعنی که لایک های خودش گذاشته است. لایک های جانبداریتون گذارید. خب بار دیگر تکرار میکنیم برادرانی که آگاهی ندارید و نیستید، این برنامه میتوند برنامه آخرانی یعنی که این ماه یا این که تا وقتی دوباره برقرار کردن استودیوی ما باشد، هم در مسئله یعنی که 6 ماه مبلغ استودیومون رو باید پرداخت کنیم 1250 یورو یا 125,000 روبلی. البته دلار یعنی یورو و روبل بازی میکند و به خاطر تو تحویل تو میگذرد میاد که از همون زیاد میشود حتی او کم نه. همون خاطر هم حساب 125 گفتیم و در قضیه همون مسئله کامپیوترمون واقعا هم تا حاضر یعنی که نشده است. الحمدلله تلفنی گفتگیمون گرفته شد و برادرایی که در آلمان هستن الله برکتشون بده ان شاء الله که به روزهای نزدیک ایشان میرسد. در این یگان مشکلی دیگر نمونده است. تلفنایی که برای تاجیکستان بود الحمدلله یعنی که این کار شد. دیگر کارمون در تاجیکستان هم به هر شکلی که بود الحمدلله ادامه دارد و بعضی از حالتهای خوبی دیگری داریم که با برادرایی که امکانی بعضی از کارها را میخواهند مصلحت کنند یعنی که در قضیه های داخل همکاری کنند. ولی برادرایی که اگر تا نشناسیم ما مطمئن نباشیم میتونه در بیرون باشید یعنی مشکل ندارد برای ما را و انشاءالله که تماس بگیرید. خوب همین مسئله ها بود که در این برنامه البته در میان گذاشتیم و امیدواریم که انشاءالله بیننده عزیز گرامی افرادی که میخواهند یعنی که ما برنامه های آنلاینی من و برنامه های دیگرمان ادامه پیدا کنه پس در تماس باشید. پس کاری که میتونید در نوشتن نامه، در معلومات ارسال کردن، در کمک های خودتون رساندن. بچه های تاجیکوباد کاملا یعنی که خبی از همه در تجاوز شما را بسیار کرد، چی کارتون کرد، چی بدبختی آورتون. بچه های غرم، بچه های جیرگتال، بچه های که از منطقه های ختلان هستید، برادرای سعودی باید ما کار انجام دهیم. بچه های حصاری، بچه های ریگری، قبادیان، شهر توست، هر کاری که میتونیم انجام دادم و باید همه با هم کار برای این وطن و برای این ملتمون با یک جایگی هممون انجام دهیم. خوب امیدوارم که الله سبحانه و تعالی موفقیت نصیب و روزی ما میگرداند. برادرانی که خوب در این طول یک هفته، 2 هفته، 1 ماه نمیدونیم چقدر نمیتونیم در پخش‌های مستقیم باشیم، ما هیچ کجا نرفتیم. ما کارمون ادامه دارد. اصلاح به همون شکل برنامه‌های غیری آنلاینیش ادامه دارد. چون که میدونید فقط برنامه ما فقط منبر مهاجر نیست، ما برنامه‌های دیگری داریم. مثلا فردا 293 برنامه
نامه ها را میبینید. پس از اون برنامه روزی پرزیدنت است، پس از اون برنامه یعنی که ممکن است که برنامه وحدت عالی میستنسه باشد، بعد از اون بو دیگرش همین خیل یعنی که در قضیه سید اعظم است با یک مسئله نامه دیگری که واقعا هم حالت و وضعیتی سید اعظم رحمانوف که چگونه کشته شد و برای چی این کار شد. همین خیل برنامه ما ادامه دارد در نوشتن نامه هاتون، در معلومات ها را رساندن، در همکاری هاتون ادامه بدید. یعنی این برنامه منبر مهاجر یکی از برنامه های زنده هست که یعنی که در هر هفته یک بار برگزار میشید. اگر که یعنی که ما کاری که بخواهیم انجام بدیم یعنی که پس همین است که 1250 برادرانی که امکانی یعنی که کمک خودشان رساندن دارن یک ماه مبلغی که اصلاح میتوند همکاری کند، نه مثلا هازیمات 1400 یورو از یک کارمندمون یعنی که قرض داریم که باید ما قرضمون رو پرداخت کنیم، واقعا هم از مثلا دیگرش 700 یورو است که ندادیم، پردین 15 ماهش دست ندادیم مثلا این مبلغ را. یعنی که این مبلغایی که ما در یک ماه 5000 مصرفی یک ماهی اصلاح در تمام کارهایی که انجام میتید. البته امیدوارم که انشاءالله برادرانی که ننگ ناموس دارن تنها رحمانوف مادر به خطا رفته را یعنی که در فکر کمک کردنش نمیشوند. و در امریکا هستید، ما کریپتووالیو طاقتی میتونی کاشیلا قاطی میتونی پرداختش کنی، هیچ راه نداره که بگوی من نمیتونم کرده. با پیپال میتونی، با حساب در اروپا باشی میتونی، در امریکا باشی با زل میتونی کرده. یعنی که همه راهش وجود داره. در روسیه هستی یگان مشکل نداری، با همه راههای بی خطر یعنی که تامین است. دیگر یگان رقم نیست که او رقم بگیره مقامات قدرتی بسنجن یگان کار کنن. یعنی هیچ برادرایی که تو امروز همه کارهای کرده هستن یعنی که 270 تلفنی که رفت رسید همه شهر روسیه بودن، خوب چند تاش از امریکا بوده، از مثلا انگلیا بوده، از آلمان بوده، از اینجا بود، ولی اکثریتش از همون روسیه بود. بچهای مهاجر همین کار انجام دادن. مثلا 10 تاش یک برادر امریکایی گرفت که خوب معلوم، خوب چند تا دیگه برادرای انگلیا گرفتن، دیگه یک چند تاش از نیوزیلندیا گرفتن، از کانادا همین شکل. ولی هستن از همه منطقه. مثلا برادرانی که میخواهید کاری انجام بدیم پس تماس بگیرید. یعنی تمام اون چیزی که برای مبارزه امکانی انجام دادن است باید ما همه با هم یک جایه باید انجام کار بدیم. در غیر این صورت ما موفقیت یعنی که ما کارمون انجام میتیم، فکر نکنیم ما تا وقت نفس میکشیم در مقابل این رحمانوف پلید ایستادگی خواهیم کرد. والله قسم اگر این ملت از خود نگذرد، اگر این ملت ایستادگی را در مقابل این رحمانوف پلید و کثیف ادامه ندهد پس بداند که موفقیت نصیب ما نمی شود. ولی ان شاء الله من میدونم که نجات این ملت با سقوط رحمانوف است و ان شاء الله امیدوارم که سقوط رحمانوف با دستان من و توست. و من ایمان کامل دارم و از وعده الله که برای ما کرده است لن انصرنک ولو بعد حین، ای مظلوم من ترا کمکت میکنم اگر چند به بعد گذشتن چند وقتی باشد. ان شاء الله من هم وعده الله ایمان دارم که الله سبحانه و تعالی برای ما وعده داده است و الله لا یخلف وعده. الله سبحانه و تعالی هرگز وعدش خلاف نمیکنه. اگر رحمانوف 400 تا عملیات بخره، اگر 1000 تا تانک بخره، اگر 3000 تا ورتولت بخره، تمام دنیا بیاین این که ينفعوه بشیء لن ينفعوه بشیء. ان شاء الله ما با ایمان داریم که هیچ چیز رحمانوف از خشم و غضب این ملت نجات نمیدهد. تنها و تنها ایستادگی کردن و ناامید نبودن از رحمت الله است. ناامید از رحمت الله نباید شوی. اگر تو ناامید از رحمت الله میشی پس تو بدان که تو قوم خاسر و زیانکاری. در همین حالت است که ما میگیم ناامید از رحمت حق، از رحمت الله در مقابل رحمانوف که سوختی تا عذاب داد، سوختی تا غارت داره، بدخشانی تا غارت داره، به قتل رسانده است، کولابی تا تجاوز کرده و به قتل رسانده است، قرغنی تا تمام مردم تاجیکستان از زیر تیغ این پلید و کثیف گذشته است. رحمانوف به هیچ کدام شما رحم ندارد. پولداری امروز میزنه پلات میگیره، زندانت میکنه، 1000 تهمت دیگه بالات میکنه. اگر تو خواسته باشی در داخل وطن و در خارج از وطن آرام و آسوده و مانند انسان زندگانی کنی پس تو باید برای وطنت کار انجام بدی. در غیر این حالت تو انتظاری اون نباش که تو در امریکایی یا که در اروپایی یا در هر کجا که باشی
تو باید بر بگردی برای به وطنت. پس وطن آرامی تو ترا سبب میگردد که در تمام دنیا میتونی که به یک وضعیت خوب در آینده زندگانی کنی. اگر وطن ما تا وقتی که رحمانوف سر قدرت است امکانی عاقبت خوب و نیک ما و شما را انتظار نیست. پس انتظار نباید باشد تا اینکه امکان دارد که رحمانوف خودش بمبره یا امکان دارد نه. رحمانوف تا وقت این نظام پلید و کثیفی رحمانوف هست ما و تو نه در داخل نه در خارج آسوده زندگانی کردن نمیتونیم. آسودگی زندگانی من و تو تنها و تنها با از بین رفتن همین رژیم منحوس و یک رژیم پلید و یعنی ما در به خطا رفته رحمانوف است که در غیر این صورت ما و تو غیر قابل اطمینان هست باید باشیم. ما اطمینان نداشته باشیم که زندگی ما آسوده است و ما از این زندگیمان به یک شکل میتونیم که راحت کنیم. چرا؟ چون که زندگی آسوده ما با نبودن رحمانوف است. در حالت بودن رحمانوف زندگی ما آسوده نخواهد بود. خب در این بگای جمعه در نهایت این برنامه دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی ما و شما را موفق و مؤید و پیروز گرداند. خداوند دعاهای مظلومانه این ملت که در این روز سید ایام دست برداشته و درگاه یگانگی تو دعا می نماییم که اللهم انا نعوذ بك من شر الظالمین، اللهم انا نعوذ بك من شر الرحمن واعوانه وكيدهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل تدبيرهم تدميرا، اللهم انك اشد بأسا واشد تنكيلا فاكفينا شرهم بما شئت كيف شئت يا أرحم الراحمين. اللهم فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم شتت شملهم، اللهم اجعل البأسهم بينهم، اللهم اجعل البأس بينهم، اللهم اجعل كيدهم في ضلال، اللهم اجعل كيدهم في ضلال ومكرهم في تباب ولا تجعل لهم على السبيل. اللهم احفظنا بحفظك الذي لا يرام وانصرنا نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا منتقم يا جبار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.